درود بر همه شما عزیزان. هفته گذشته ویدیویی منتشر کردیم از مصاحبه با آقا شاهین. آقا شاهین تجربه شهودی داشتن و سوالات پیرامون تجربهشون بسیار زیاد بودش. من ازشون خواهش کردم که بیان دوباره این مصاحبه رو انجام بدیم و سوالات رو پاسخ بدن. آقا شاهین گفتن که تجربه من، اون چیزی که من گفتم، فقط 10%ش بود. گفتم چرا آقا 90% بقیه رو نگفتی؟ گفتش به این خاطر که من قبلا وقتی این رو برای دیگر عزیزان تعریف میکردم متاسفانه قضاوت میکردن و مورد تمسخر قرار میدادن. ازشون خواستم اگر امکانش هست بیان 100% تجربهشون از اون چیزی که کنار ساحل با آقا امیررضا برشون اتفاق افتاده رو این بار برای ما بازگو کنن. آقا شاهین هم بالاخره پذیرفتن و ما از این بابت خوشحالیم و ازشون میخوایم که بیان و به صورت کامل برای ما بازگو کنن آن چیزی که براشون اتفاق افتاد. قبل از اینکه شروع کنیم لایک ویدیو یادتون نره و اگر سوالی هم دارید حتما کامنت بذارید. آقا شاهین، ما در خدمت شما هستیم. خب سلام عرض میکنم خدمت شما آقا شایان عزیز. تشکر میکنم به خاطر تمام زحماتی که داریم میکشین و یه تشکر ویژه‌ام بکنم از مخاطبان گلتون به خاطر انرژی مثبتی که تو کامنت ها بهم دادم. من همه کامنت ها رو رفتم خوندم، خیلی تشکر ویژه دارم ازشون. و خب حالا چند نفری هم بودن که باور نداشتم، ولی خب هیچ ایرادی نداره، از اونام تشکر میکنم. امیدوارم براشون اتفاقای خاصی بیفته، که البته نه اتفاقای بدی مثل من، اتفاقای خوبی براشون بیفته که اونا هم دقیقا چون من خودم یه مدت تو گروه خود اونا بودم و خیلی جبهه میگرفتم با اینجور قضیه ها و اینجور داستان ها. خب عرض کنم خدمت با سعادتتون، من با اجازهتون یه بار خلاصه وار دوباره از اول برای اونایی که نشیدنم توضیح میدم، بعد میرسیم سر قضیه آقای امیررضا یه مفصل توضیح میدم خدمتتون. عالی. در حد 2-3 دقیقه خلاصه آن چیزی که اتفاق افتاد و کسایی که بله. ندیدن این 2-3 دقیقه رو حتما با دقت گوش کنن. خب من همونطور که قبلا هم خدمتتون عرض کردم، توی شهر خودمون اصلا گذشته خیلی خوبی نداشتم، گذشته جالبی نداشتم. آدمی بودم که با دست نشونم میدادن، سر تا پا اشتباه بودم، سر تا پا مشکل بودم، هم برای خودم، هم برای خانوادم و هم برای اطرافیانم. جوری بودم که فقط آدمای خودم با هم دمخور می شدن، یعنی آدمای همسطح خودم، آدمای باب خودم، که البته اونقدری شر بودم که حتی اونام ازم فراری بودم متاسفانه. خب بنا به مشکلاتی که به وجود اومد، من خیلی اهل دعوا و خیلی مشروب و اهل کشیدن گل و اینجور چیزا، مشکلاتم خیلی زیاد بود. یه دوره اعتیادم داشتم. حتی عرض کنم مجبور شدم به خاطر حکم جلب هایی که اینجا تو شهرمون داشتیم که حدود 30 تا شاید هم بیشتر هم باشه، مجبور شدم فرار بکنم، چون هر روز مأمور می اومد جلو درمون، همه جا دنبالم بودن، نمیتونستم تلفنی استفاده بکنم، نه آبربانکی نه چیزی. به پیشنهاد یکی از دوستام رفتم سمت تهران، یه مدتی اونجا بودم. بعد که پولم تموم شد، نزدیک یه مدتی دوباره اونجا حتی کارتون خواب بودم. مجبور بودم برای گذران زندگی، یعنی غذا خوردن، به سطل آشغالا پناه ببرم. آدمی بودم که شهر خودمون خیلی وسواس داشتم، اما دیگه اونجا چاره‌ای نداشتم جز این. یه مدتی گذشت، از طریق یکی از دوستام اونجا تونستم یه مبلغ خیلی کمی تهیه کنم که از تهران برم پیش یکی از دوستای دیگم تو شمال. هر شبت خدمتتون که رفتم سمت نوشهر، منزل یکی از دوستام. با ایشون که صحبت میکردم، البته توی این مسیر خونه چند تا از دوستام رفتم، چون میشناختنم همشون. بعد یه اطلاعاتی هم داشتن در موردم، چون همشون اکثرا بچه خود ارومیه بودن و یکی دانشجو بود تو تهران، یکی کار میکرد تو شمال. اینجوری اطلاع داشتن که چه بلایی سرم اومده و همه دنبال من و فلان.
رفتم شمال پیش دوستم که موندم، بهم گفتش که ببین اگر اینجا بمونی 100% میگیرنت، هم برای خودت مشکل پیش میاد هم برای من. به نظر من برو یه شهر دیگه، برو یه کار فلان، یه چیز دیگه. تو اینجور موقعیت ها بارها و بارها بهم ثابت شده که صمیمیترین دوستانم هم کنارم نبودن، متاسفانه. خب من خیلی ناراحت، حتی با این دوستمونم خیلی شدید بحثم شد، درگیر شدیم با هم. متاسفانه من از خونه ایشون اومدم بیرون، دیگه پولی هم برام نمونده بود به جز یه مبلغ خیلی کمی. توی خیابونا آواره داشتم میگشتم برای خودم. تصمیم گرفتم که خب حالا که اینطور شده، هر جور شده، خودم رو راحت کنم، خودکشی کنم. رفتم مقداری قرص تهیه کردم با تیغه. پولم دقیقاً به همین اندازه بود. یه تیغه اصلاح تهیه کردم، مقداری هم قرص گرفتم از داروخانه. اومدم مکانی که برای این کار انتخاب کردم، تو ذهن خودم لب ساحل بود. اونجا یه شهری هستش، من به اسم رویان. من تو شهر رویان بودم. رفتم کنار ساحل. اونجا یه قسمتی داره به نام کافه رویان که حتی تو گوگل مپ هم میتونیم ببینین این قسمت رو. کافه رویانی که میری، ساحل زیبای رویان نوشتن، کافه رویان هم هستش اسمش. وارد این قسمت که شدم، یه کوچه‌ای بود که میخواست بره سمت ساحل. وقتی که میرسیدی به ساحل، دست راست و چپ دیواری بود به ارتفاع حدود 4 متر 5 متر که این بازم تو گوگل مپ قابل مشاهده هستش. فقط این قسمت اینجوریه. تا یه فاصله سمت راست 2-3 کیلومتر، سمت چپ هم دوباره همینطور 2-3 کیلومتر. تا اون سر هر دو طرف یه اسکله مانندیه. یه قسمتی آبراه بود، یه قسمت اسکله سنگی بود. دقیقا یادمه. دیوار میرفت تا اونجا. یعنی راهی به جز این کوچه‌ای که من اومدم به این ساحل، دیگه راه دیگه‌ای وجود نداشت. من یه قسمتی رو رفتم، کسی هم اونجا نبودش. اون کافه‌ای هم که اونور بود، یعنی سمت ورودی خیابون بود، کافه گفتنی هم قلیون فروشی بود، یعنی برای قلیون میرفتن اونجا. کسی اونجا نبود. نزدیک 2 کیلومتر لب ساحل رفتم. با خودم تو این فکر بودم که مرد باش، تحمل کن، فوقش 2-3 دقیقه است و تموم میشه دیگه. برای تا ابد میتونی استراحت کنی از تمام این حکم جلب و این همه درد و مشکل. و آدمی هم بودم با اینکه خیلی روی خشنی داشتم، ولی خب به پدر مادرم هم خیلی وابسته بودم. اونجور که میدم اونا هم دارن آب میشن به خاطر من، خیلی برام عذاب آور بود، حتی از خودم خیلی بیشتر. با خودم داشتم زمزمه میکردم که خب زود تموم کن کارو، بذار پدر مادرت هم راحت شن. خب اونا 3-4 ماه، شاید 1 سال ناراحت باشن، بعد تموم. کنار دیوار دیدم که از قدیم 3-4 تا پله سنگی مانند، بتونی مانند، یه همچین چیزی بود. انگار زمانی که دیوار نبوده، این پله ها راه داشت به اون شهرک پشت دیوار که بیاد لب ساحل. نشستم رو پله، یه مقدار از رو زمین چوب جمع کردم، آوردم اونجا، آتیشی روشن کردم، بعد قرصا رو ریختم توی مشما، با سنگ اینا رو خوردشون کردم، آب مخلوط کردم که بتونم راحت بخورم، تموم بشه بره. قرصا رو که برداشتم، قرصا حالت نیمه جامد داشت دیگه، آبم ریخته بودم. قرصا رو که برداشتم، هوا یه مقدارم طوفانی بود، اواخر پاییزم بود. منو ببخشین دوستان، خیلی گذرا دارم رد میشم، تو قسمت اول کامل توضیح دادم اینا رو. دیدم هوا یه مقدار طوفانیه، یه جوری شدم. آدمی هم نبودم که اصلا احساساتی باشم، یعنی از اینا نبودم که هر اتفاقی میفته بشینم گوشه گریه کنم، و اصلا از این روحیه ها نداشتم. یه لحظه نمیدونم چی شد، من دلم چشم به دریا که افتاد، یه بغض عجیبی، یه سنگینی خیلی عجیبی وجود منو گرفت.
یه لحظه احساس کردم هوا خیلی سنگینه، اون جو خیلی خیلی سنگین بود. اینا رو گذاشتم زمین، پا شدم رفتم کنار ساحل، شروع به جیغ و داد. مخاطبم خدا بود که چرا منو آفریدی؟ خب تو که میگن همه چی رو میدونی، تو آینده رو میدونی، خب میدونستی من قراره اینجوری باشم، میدونستی قراره بیام مردم اذیت کنم، خودم اذیت کنم، خانواده‌ام اذیت کنم، خب چرا منو به وجود آوردی؟ خب اگه به وجود آوردی چرا منو ولم کردی؟ چرا فلان جا پشتم وای نستادی؟ چرا فلان جا اینجوری شد اونجوری شد؟ شاید اگه پشت من وای میستادی منم مثل برادر خواهرام موفق میشدم، نمیومدم پی این کارا، باعث سرفکندگی پدرم مخصوصا نمیشدم. خیلی حالم بد بود، خیلی بد داشتم داد میزدم، بعدم داشتم گریه میکردم. هر بار که داد میزدم کفشام که تو آب بود نفسم میگرفت از اون شدتی که داشتم فریاد میزدم، سرم گیج میرفت میخوردم زمین. دوباره پا میشدم سر پا، خیلی حال بدی داشتم، خیلی حال بدی داشتم. این مکالمه من با خدا شاید چند دقیقه بیشتر طول نکشید. اینم بگم تنها جایی که واقعا داشتم با خدا صحبت میکردم که حتی از اون به بعد نتونستم همون جور صحبت کنم، اونجا جوری داشتم با خدا صحبت میکردم که انگار خدا رو دارم میبینم، انگار خدا یه شخص جلوم وایساده. خیلی طلبکار، خیلی ناراحت، خیلی عصبی برگشتم سمت پله ها، اشکامو پاک کردم، نشستم، گرتا رو برداشتم، تیغه رو برداشتم دست چپم که بعد از خوردن گرتا رگم هم بزنم و اونجا هم دیگه تاریک بود، نم نم بارونم بود. به خیال اینکه حالا هوا هم سرده، بارونم داره میزنه، کسی هم نیست و تا بیان منو پیدا کنم من حتما کارم تمومه. گرتو که برداشتم از زمین یه لحظه سمت راستم احساس کردم یکی وایساده، برگشتم دیدم یه آقا پسریه حدوداً هم سن و سال خودم، اون موقع شاید از من 2-3 سال 3-4 سالم بزرگتر میخورد. تو دستاش 2 تا نسکافه وایساده کنار من خیلی وحشت زده، چون هم فراری بودم هم خب تاریک بود اونجا. بعد اینم عرض کنم خدمتتون که من دائم چشام سمت چپ و راستم رو داشت نگاه میکرد. من از اون موقع که این کارا رو شروع کرده بودم من به کل حواسم همیشه به چپ و راستم بود، یعنی عادت بود رو من، چه برسه حالا اونجا که حکم جلب داشتم و کلی هم مشکل داشتم. من تو اون مدت که داشتم با خدا صحبت میکردم و برگشتم کلا میگم شاید 10 بار 20 بار شاید خیلی بیشتر به صورت غیر ارادی هم چپم و هم راستم و کامل نگاه میکردم، محال بود کسی بیاد. بالای دیوارم چراغای شهرک بود، اونجوری هم نبود که اون قسمت تاریک باشه کسی بخواد تو تاریکی بیاد. میخوام اینو برسونم خدمتتون که محال بود کسی بیاد، یا اینکه بعد از تو آب میومد بیرون که محاله، یا اینکه از رو دیوار 4 متری با 2 تا نسکافه بیاد پایین که اینم خیلی محال. خلاصه من خیلی با حالت تعجب با ایشون صحبت کردم، شما بفرمایین. گفتش که من امیررضام، شما رو دیدم اینجا آتش روشن کردی. خودم خیلی ناراحتم، خیلی دلم گرفته، اگر اجازه بدی با هم یکم درد دل کنیم اینجا. من قرص و تیغا رو انداختم کنار سمت چپم پشت ساک، بین پا و ساکم، که نبینه بخواد جلومو بگیره شاید یا تماس بگیره با جایی. اون لحظه هم خیلی ناراحت بودم، خب احتیاج داشتم با یکی صحبت کنم. گفتم اشکال نداره بشین صحبت کنیم. برگشت به من آقا امیررضا گفت 10 دقیقه شما صحبت کن 10 دقیقه من صحبت کنم. اسم گفتم من شاهینم. گفت آقا شاهین نمیخوام خیلی وقتتو بگیرم، میدونم خلوت کردی، راحت باش، خیلی وقت نمیگیرم، این در حد این نسکافه خوردم با هم.
این نسکافه رو که داد دست من، نسکافه تو دستم انگار آبش داشت میجوشید همون لحظه. به حدی گرم بود. یعنی اون گل کردن آب اون لحظه اول که نسکافه رو گرفتم هم دیدم اونجوری بود. اگه کسی از اون کوچه می اومد بپیچه بیاد سمت من، محال بود نسکافه اونجوری گرم باشه. حتما یخ میزد نسکافه تا برسه به من. دقت کنید گفتم نزدیک 2 کیلومتر، شاید 2 کیلومتر و نیم من پیاده کنار ساحل پیاده روی کردم تا برسم به اون پلا. خلاص اون لحظه یه مقدار عجیب بود برامون، تا چون مشکلات خیلی داشتم، فکرم جای دیگه مشغول بود. تو ذهنم گفتم اگر بخوام به این بگم پاشو برو، شک میکنه بهم، شاید برداره جای زنگ بزنه، شاید دیده که من میخوام خودکشی کنم، چون اون لحظه که من قرص و تیغه رو برداشتم این کنارم وایساده بود. گفتم بذار باهاش صحبت کنم 10 دقیقه، همه چی هم خیلی عادی بهش جلوه بدم، هم خودم یه مقدار آروم شم صحبت کنم، هم که این شک نکنه و بره پی کارش دیگه. خواستم که من صحبت کنم، برگشت دستش آورد جلوی لبم، انگشت اشاره سمت راستش. گفت شما هیچی نگو، بذار اول من بگم، من دلم خیلی خونه، من خیلی ناراحتم، خیلی دلم گرفته. دقیقا دارم جمله‌هاشو بهتون میگم. در مورد آقا امیررضا یه پسری بود. من خودم قد بلندم، ویدیو اولم گفتم. ایشون از من قد بلندتر بود، خیلی هیکلی تر بود، خیلی خوش هیکل بود، همه چیزش رو فرم بود، یعنی یه حالتی بین ورزشکار خیلی حرفه‌ای و یه ورزشکار میان رده. این یه بدن اینجوری داشت. موهای ایشون حدودا خرمایی رنگ بود، خرمایی رنگ حدودا. یه ابروهای خیلی پرپشتی داشتن، وسط ابروهاشون چسبیده بود به هم. چیزی که دارم بهتون میگم به شدت زیبا بود این پسر. من توی زندگی، من الان حدودا 38 سالم، الان این داستان، این قضیه برای من تو سن 28-29 سالگی اتفاق افتاده. من تا همین الانشم چه تو فیلمی، چه بیرونی، چه جایی ندیدم به زیبایی این بشر. هر چقدر من از زیبایی این آقا خدمتتون عرض کنم، مطمئن باشین شاید 20% قضیه رو تونستم برسونم بهتون. اصلا در قالب کلمات قابل توصیف نیست. اونقدر زیبا، اونقدر خوشتیپ، اونقدر خوش صدا، کلمات رو جوری ادا می‌کرد که انگار این کلمات دارن تو دهن این آفرینش میشن، خلق میشن کلمات. خیلی عجیب بود رفتارش، نگاهش، یه نگاه خیلی سنگین و خیلی مهربونی داشت. عرض میکردم خدمتون، چون تو کامنت ها خیلی خونده بودم که ظاهرش چطور بود، دارم توضیح میدم خدمتون. ببینین ابروهای نسبتا کلوفتی داشت، چشای خیلی درشتی داشت، چشاش قهوه‌ای عسلی بود، یه قهوه‌ای عسلی خیلی کمرنگ و خیلی زیبا. موجه های چشمش دونه دونه کنار هم کلفت، بزرگ، اصلا بی‌نظیر بود چشماش، بی‌نظیر بود. خب کل صورتش، میمیک صورتش اصلا نمیتونستی ایرادی بذاری، هیچ ایرادی نداشت. یه تهریشی هم داشت، گردن نسبتا کلفتی هم داشت، یعنی مشخص بود، یعنی اگر کسی میدید فکر میکرد که این حتما یه ورزشکار خیلی حرفه‌ای، اونجوری بود گردنش نه. اما خوش‌فرم، از این بدفرما نه، چهارشونه بود، خیلی چهارشونه بود، خیلی خیلی چهارشونه بود. انگشتای خیلی، چون با من که دستم که دادیم نشستیم، من خودم دستام بزرگه نسبتا، اما تو دستایشون گم شد دستای من. بعد یه چیزی هم که خیلی نظرمو جلب کرد، یه دستای، چطور بگم خدمتتون، یه دستی داشت که یه حرارت خیلی خاصی داشت دستش توی اون سرما، یه جور عجیبی بود، جوری نبود که یعنی تا اون موقع حس کرده باشم. نمیدونم این چجور باید توضیح بدم، اصلا نمیدونم. ببینید نه خیلی گرم نه خیلی سرد، یه گرمای آرامش بخشی هم داشت حتی دست داشت،
اصلا کل وجود این بشر آرامش بود، سر تا پاش آرامش بود. خلاصه سرتون رو درد نیارم، ایشون کنار من که نشست شروع کرد گفت من یه مقدار میخوام در مورد گذشتم بگم شاهین، بهت یه چند تا اتفاقی هم برام افتاده، میخوام اینا رو بهت بگم. من احساس میکنم شاهین خدا این اتفاقایی که برای من افتاده نظرش رو خیلی جلب کرده باشه. خب من اونجا یه مقدار دور بودم از حالت کنجکاوی، خیلی تو استرس بودم. فقط لسانا بهش گفتم که خب گوش میدم، بفرما. من خودم قبلا سمت شهر ما، خارج از شهر ما، یه منطقه‌ای هست به اسم مارمیشو. خب من هر موقع که حالم بد میشد، برای اینکه از اون جو متشنج بیرون بیام، بعد چون مشکل عصبی هم داشتم، خیلی زود عصبی میشدم، میرفتم یه جایی که هم دور از خونه‌مون باشم هم دور از شهر باشم. میرفتم جایی که خارج از شهرمون بود به اسم مارمیشو. اونجا چادری میزدم، استراحتی میکردم، شاید گاهن شبم حتی میموندم اونجا. خب یه روز قبل اون من به شدت بیرون درگیر شده بودم با چند نفر، اصلا حال و اعصاب درستی نداشتم. نمیخواستم هیچ وقت با پدر مادرم کنتاکتی داشته باشم، یا با رفیقام یا با این ور اون ور. پناه بردم به اونجا مثل همیشه. اونجا نشستم، چادری زدم و غذایی درست کردم و باز خودم تنها. دیدم کنارم چند تا جوونن، شاید دقیق نمیدونم بوده 12-13 تا شاید پسر با 2 تا دختر. رفتار 2 تا از این پسرها خیلی نظر منو جلب میکرد، چون اصلا حالت نرمالی نداشتن. بعد میدیدم که به همدیگه دارن اشاره میکنن. چون رفته بودم اونجا که تنها باشم، گفتم که پاشم چادرمو بکشم ببرم اونور. وسایل رو داشتم جمع جور میکردم که دیدم یکی از اون دخترها داره میاد سمت من. از اون طرفم اون پسرها پشت دارن جیغ و داد میکنن که بیا اینجا، برگرد، به تو میگم برگرد فلان. اسم دختر سما خانم بود. نگو ظاهرا چند تا از اون پسرها منو شناختن، گفتن که این فلانیه اومده اینجا و از اینجا حرفا. اون دختری که فهمیده که شاید من بتونم کمکشون کنم، اومده سمت من که کمک بخواد از من. اومد کنار من اون موقع شاید 22-23 سالم میشد حدوداً، اشتباه نکنم، شاید هم کمتر. اومد کنار من و این دختره به من گفت عمو، یعنی سنش خیلی کمتر بود، شاید میشد 14-15 ساله، برعکس اون یکی دختر که سن بالاتر بود. اومد پیش من و گفتش که منو به زور سوار ماشین کردم، من دوست بودم با فلانی، به زور آوردنم اینجا. بعد من میترسم اینا شما رو میشناسن، شما اگر بگی کاری ندارم بگو منو ورم کنن یا منو ببر تا شهر برسونو. من خودم حالت عادی نداشتم اون لحظه، به این گفتم که برو دختر جون، برو با دوستات باش. اومدم که چادر رو جمع کنم، دوباره اومد کنارم. برگشتم دیدم داره گریه میکنه، چون من بار اول که داشت میگفت احساس کردم داره مثلا شوخی میکنه یا همچین چیزی، چون خیلی حال عادی نداشتن همشون، هم به جز اون 3 تا پسر که اصلا حال عادی نداشتن. دیدم داره گریه میکنه، گفتم تو آخه اینجا چیکار میکنی، با اینه چیکار میکنی؟ اونو کی تو کی؟ گفت من دوست بودم با یکی از اینا، منو به زور آوردن، گفتم بریم بیرون بگردیم و به زور آوردنمون اینجا، میخوان منو اذیتم کنن. من وسایل و چادر اینجوری انداختم زمین و گفتم که غلط میکنن. رفتم سمت پسره، گفتم چیکار داریم با این؟ اون 3-4 نفر از پسرها که منو میشناختن اومدن با اون پسرهای جلویی که میخواستن با من درگیر بشن، تو گوش اونو یه چیزایی میگفتن که فکر میکنم که این فلانیه، چیز نکنین، بحث وا نکنین، مشکل پیش میاد از این حرفا. اون جلویی هم میگفتش که کار میخواد بکنه تنها اینجا، سرشو میبریم از این حرفا. من داد زدم که
کسی حق نداره به این چیزی بگه و به دختره گفتم که زنگ بزن پدرت، داداشت، فامیلت، هر کی هست بگو بیان اینجا، نگران نباش، تا اون لحظه من اینجام، نمیذارم هیچ کدوم از اینا به دستشون بهت بخوره. دختره یه نفسی گرفت، یه آروم شد یه مقدار. بعد من دیدم پسرایی که جلوم بودن همشون چاقو در آوردن و یکی از زمین چوبی برداشت، یکی سنگی برداشت. من رو کردم به دختره، با اینکه سنش کم بود بهش گفتم تو بلدی رانندگی کنی؟ گفتش چرا؟ گفتم فقط بهم بگو بلدی. گفت آره میتونم، بابام یادم داد. اینجوری گفت بهم دقیقاً. گفتم خب ببین من یه پراید دارم، یه پراید سفیدیه، بالاست، یکم بالاتره، شماره پلاکش هم اینه، این کلیدشه، برو سوار شو برو، من نمیذارم اینو بیا. به من گفت بابا منو میکشن اینا، چیکار داری میکنی؟ من نمیتونم فلان. گفتم ببین فقط برو، پشت سرتو نگاه نکن، سوار ماشین شو برو، رسیدی میدون فلانی ماشینو نگه دار اونجا، سویچشو بردار بذار رو لاستیک ماشین، من میام ماشینو برمیدارم. گفتم این کارم نتونستی بکنی، اینم شمارمه، به شمارم زنگ بزن، اما اگر تونستی زنگ نزن، فقط برو ماشین رو بذار اونجا و برو. یا اونجا یه مغازه‌ای هم هستش از رفیقا من بود تو دور اون میدون، گفتم کلیدو ببر بده به اون اصلا، اگر بتونی خیلی بهتره، ماشین اونجا پارک کن برو. اون قسمتی که من جلوی آب اومده بودم، کنار آب اومده بودم، یه حالت سرپاینی مانند داشت، خاکریز مانند داشت. بعد اونجا می اومدی پایین که بیای کنار آب، دور برش هم درخت بود. این اون قسمتی که داشت با ترس و دلهوره میرفت بالا، چند باری خورد زمین و چند تا از این پسرا که داشتن می اومدن سمت این. من اونجا یه میله‌ای داشتم که با اون چادر رو همیشه برپا می‌کردم، اون میله رو برداشتم، با اینا شدید بحثم شد، خیلی بد منو زدنم اینا. اما تا دختره بخواد سوار ماشین بشه و بره نذاشتم نزدیک ماشین برن. اینا یک دو تا ماشین هم داشتن، یکی از پسرا حتی رفت سمت ماشین. من الکی به اونایی که منو شناخته بودن به یکیشون گفتم که تو رو شناختمت، برگشتم شهر میام سراغتون، تک به تکت رو پیدا میکنم. این از ترسش خیلی مانع میشد. رفتم پسری هم که سوار یه 206 میخواست بشه، کلید ماشین اونم برداشتم. منتها اونجا من نزدیک 10-11 تا بهم چاقو زدن تا اون دختره بخواد بره. من چون با اون میری که داشتم خودشو میدادم عقب، با چوب زدنم، انگشتمو شکوندن، انگشت دست چپم و انگشت اشارمو، سرمو شکوندن، دندونامو شکوندن، دیگه 12-13 نفری ریخته بودن سرم. این یکی از قضیه‌ای بود که امیررضا خیلی بهم تعریف کرد که آخرش میگم چی میگفت در مورد این. عرض کنم خدمتتون، من یکی هم از بچگی همیشه خونه فرار میکردم، یعنی هیچ مشکلی هم نداشتم تو خونه، هیچ وقتم علتشو نفهمیدم، همیشه خود به خود 15 سالگی، 16 سالگی، 17 سالگی حتی فرار میکردم، همیشه میومدم تهران. نمیشد جایی برم، مثلا برم شمال، مثلا برم جنوب، مثلا جا، فقط میرفتم تهران. تهرانم کار خاصی نمیکردم آقا شایان، یعنی میومدم یه مدت میموندم، یه مدت بعدش پناه میبردم به پارکا، پناه میبردم به این ور اون ور اینجور جا، یه مدت دو ماه 3 ماهی میموندم، برمیگشتم خونه میدیدم همه ناراحتن و همه دنبالم دارن میگردن. عرض شود خدمتتون، بعد از این فرار کردنهای من توی یه جاده دیگه ای هم داریم ما سمت شهرمون به اسم جاده بند، اونایی که اهل ارومیه باشن میشناسن. من یک بارم اونجا اول جاده بند ما یه پمپ بنزینی داریم، یه بارم که اونجا داشتم بنزین میزدم، اونجا هم یه اتفاق مشابه همین افتاد حدوداً. اونجا هم دوباره 2 تا خانوم بودن، یکیشون چون رو در رو داشتیم بنزین میزدیم ما به ماشین، یکیشون به من برگشت گفتش که من از بابام ماشین گرفتم، اینا دنبالم میافتن اذیتم میکنن، اگر بابام ببینه که اینا اینجوری پشت من افتادن دیگه بهم اجازه نمیده سوار ماشین شم، ازت خواهش میکنم نذار بیان دنبالم.
این رفتشو من از پمپ بنزین که اومدم دادم جلوی اینا، با اینا یه مقدار صحبت کردم، اینا منو شناختن، چیزی نگفتن اونجا بهم. سوار ماشین شدم، بهم گفتن که مشکلی نیست، ما نمیدونستیم، ببخشید فلان. نزدیک جاده بند که شدیم، اینا از پشت، سرعتم هم بالا بود، با سپرشون زدم به سپر ماشین من آقا شایان. ماشین من منحرف شد کنار جاده بند، یه دره مانندی است میفته به یه رودخونه بزرگ، نسبتا بزرگ. من ماشین که منحرف شد خوردم به سنگا، ماشین غلط خورد، افتادم تو آب. منتها ماشین رو سقفش افتاد تو آب، یعنی لاستیکا بالا رو سقف آب. منم توی زندگیم کمربند نبسته بودم، اون روز اونجا کمربند بسته بودم، اصلا یادم نیست که بستم. منتها چون خوردم به سنگ قبل از اینکه ماشین غلط بخوره، سمت شاگرد جمع شد تا کنار راننده. صندلی شاگردم اومد روی قسمتی که میخوای کمربند رو آزاد بکنی. دستم نمیرفت اونجا، زیر آب بودم خودمم نزدیک 2 دقیقه شاید. آب خیلی سردی هم داره اونجا. من هر چی دستمو مینداختم که این دگمه کمربند رو پیدا کنم زیر آب، چشامم نمیتونستم وا کنم، آب پر از گل بود، نمیتونستم پیدا کنم، دستم نمیرسید بهش چون صندلی اصلا اجازه نمیداد. یه لحظه که چشام بسته شد احساس کردم یه چیزایی دارم میبینم، یعنی چیزایی که میبینم زندگی خودم رو دارم میبینم اونجوری، اما توی یه جای خیلی سیاهی. پدر مادرم رو دیدم اول، یه مقدار از بچگیام دیدم، بعد یک لحظه با خودم گفتم شاهین تو داری میمیری. برای آخرین بار دیگه یه جونی به دستم اومد که یه بار دیگه امتحان کنم، یعنی دیگه تسلیم شده بودم که دارم خفه میشم. دستمو که انداختم، چون دستم دیگه به دگمه نمیرسید، خود کمربند رو گرفتم، هر چی که زور داشتم دادم کشیدم، کمربند از اون قسمت زیر دگمه که یه پیچ فولادی داره از اونجا پاره شد. خب از اونجا که اومدم بیرون ماشین رو بردمش صافکار بهم گفتش که این قسمتی که در اومده، من خیلی متعجبم به این شاهین. گفتم چطور؟ گفت زیر کمربند یه پیچی هست، این پیچ فولادی میشه، معمولا سیمای فولادیه، به خاطر اینکه دیگه جون طرف راننده یا کسایی که تو ماشینن حتما حفظ بشه، پاره نشه، این از اینجا اینا از فولاد استفاده میکنن، این از وسط پاره شده. بعد بهم گفت اگر اینو من هر طرفش رو به یه جرثقیل مثلا 20 تنی هم ببندم اینا رو بکشم، شاید جرثقیل پارشه، این خیلی بعید این پارشه. این چه جوری پاره شده؟ با چیزی بریدن؟ گفتم نه قضیه اینجوریه، من با دست کشیدم. گفت محاله، باورش نشد. منم اینا همه تو ذهنم علامت سوال بود. امیررضا همینجور داشت تعریف میکرد برام. من قبل از اینکه این آقا امیررضا رو ببینم یه خوابای متلاطمی میدیدم. تو خواب میدیدم که خوابیدم، از زیر من 2 تا دست میاد و صورتمو میگیره میکشه توی زمین مثل آب زلال میشه، یعنی میشه رفت تو زمین، مثل کره میشه زمین، سرم میره تو زمین، بدنم میمونه بیرون و خفم میکنه. من این خوابو شاید 50 بار شاید 100 بار دیده بودم. یه خوابی هم بود که تو خونم بین دوستام خیلی معروف بود، یعنی به خاطر این خواب میترسیدم که من بخوابم. اصلا پناه بردن من به مشروب، پناه بردن من به مواد مخدر، خیلی از علتاش به خاطر خوابای بدی بود که میدیدم، چون بهم میگفتن که آروم میشی. منم یه مدت اون اوایل که مصرف میکردم میدیدم که آره خیلی آروم میشم، خوابای بدم از بین میره. استفاده کردم و بعد که هم به مشروب هم به مواد مخدر معتاد شدم شدید. این آقا امیررضا بهم برگشت گفت شاهین من خوابایی میبینم که اینجوری 2 تا دست میاد صورتمو میگیره و میکشه تو زمین. من خب این سومین شاید 4مین چیزی بود که آقا امیررضا داشت بهم میگفت. من دیدم تمام این 4 تا مال منه، مخصوصا این خواب که دیگه 100% مال منه. من
خیلی ترسیدم ازش، خیلی شاکی شدم. بعد چون از اون خوابم یه چیز خیلی ترسناکی تو ذهنم بود، یه استرس عجیبی وجودمو گرفت. پا شدم سر پا، توی ذهنم که 100% الان یا باید فرار کنم، اگه فرار کنم این میفته دنبالم. بعد از منم قد بلندتر، هیکلی‌تر، خیلی هیکلی‌تر. گفتم که تو ذهنم من با مشتی، با چوبی، با چیزی بزنم تو صورت این بیفته زمین. دور اطراف داشتم نگاه میکردم، یه چوبی دیدم. رفتم اون چوبو برداشتم به بهونه اینکه امیررضا میام اینو بندازمش تو آتیش. اومدم وایسادم دقیقاً مقابل امیررضا. امیررضا داشت صحبت میکرد. چوبو یه حالت 30 درجه 40 درجه خمش کردم که بتونم بزنمش تو صورت امیررضا. اون لحظه امیررضا که داشت صحبت میکرد، آقا شایان یک لحظه استاپ کرد. ببین جوری استاپ کرد که انگار چیزی که من تو ذهنم بود این علنی دید. با یه نگاه یه جوری که انگار مثلا کار میخوای بکنی با اون نگاه، برگشت به من نگاه کرد و هیچ حرفی نزد. پا شد سر پا، دستشو گذاشت رو شونه چپم، دست راستشو، یه لبخندی هم بهم زد. من هر چی که تو ذهنم بود فراموش کردم. به شدت آروم شدم، خیلی آروم شدم. من به خاطر ناراحتی اعصابی که داشتم قرص میخوردم، مواد مخدر مصرف میکردم. خب اینا همشون خاصیت آرامش بخشی دارن، خیلی آروم میکنن آدم. برای لحظاتی ها اینم بگم، برای شاید یه ماه اول، شاید برای 2 هفته اول، بعد از اون هیچ اثری ندارن، هیچ کدوم. امکان نداره اثری داشته باشن، چون بدن یه موجودی که سریعا عادت میکنه به همه چی. یعنی بعد از اون دیگه برده اون مواد میشی. من اونجوری بودم. خب من سابقه قوی ترین آرامش بخشای دنیا رو داشتم تو بدنم به خاطر به واسطه مصرف کردنم. خب اما این آرامشی که دست آقا امیررضا داشت واقعا قابل قیاس نبود با هیچ ماده مخدری، با هیچ قرصی، مشروب، با هیچی. اصلا قابل قیاس نبود. این آرامش بخش اصلا آرامش جنسش یه چیز دیگه بود، جنسش با امنیت بود. نمیدونم میتونم برسونم مطلبو. یه جایی هست فقط آروم میشی، یه جایی هست به خاطر امنیتته که آروم میشی. یعنی امنیت از هر چیزی. فرض کن توی بحران خیلی بزرگی هستی، اون لحظه یه امنیتی رو پیدا میکنی از اون بحران، یه مأمنی رو پیدا میکنی. من اونجوری بود حالم. بعد آرامشش هم 1000 برابر آرامشایی که قبلا تجربه کرده بودم. خب این دستشو گذاشت رو شونم و بهم برگشت گفت چرا انقدر ناراحتی تو پسر؟ بگیر بشین دیگه، دنبال چی میگردی؟ دنبال چوبی؟ برای چی میخوای چوبو؟ با خنده. خب من به این گفته بودم چوبو میخوام بندازم تو آتیش. گفت چوبو برای چی میخوای؟ بعد سرشو کج کرد یه مقدار، به من اینجوری نگاه کرد، ابروشو تکون داد، سرشو تکون داد که یعنی مثلا چطور میگن، متوجه شدم میخوای چی کار کنی. من خیلی ترسیدم دوباره، اما چون اون آرامش رو داشتم اومدم نشستم خیلی آروم. انگار نه انگار که من این همه مشکل دارم، این همه درگیری دارم، این همه فساحت به بار آوردم، خودم رو بدبخت کردم. اصلا هیچی، فراموش کردم. برگشت گفت حرفایی که شاهین دارم بهت میزنم تا آخر عمرت سعی کن فراموش نکنی. گوش کن به حرفام، اینا خیلی به دردت میخوره. من گفتم خب اینا که تو داری میگی خب سرگذشتت به چه کار من؟ گفت گوش کن، فقط تا آخرش گوش کن، میخوام یه چیز بهت بگم. خب من دوباره فکرم رفت پیش این. برگشت به من گفت من یه خوابی میدیدم، سوای این خوابی میدیدم که یه آقایی وایساده بالای یه کوهی، کوه هم نه تپه مانندی، یه ردای سیاهی پوشیده، سر و صورت همه جا سیاهه، پشتش به منه، داره اون ور تپه رو نگاه میکنه. من همیشه تو خواب میدیدم این تپه رو دارم میرم بالا، تا برسم بالا همه جا دستام پام همه جا پر از تیغ و زخم و خیلی حالت بدی. اما خیلی مشتاقم تو خواب که خودم رو برسونم چون آقا.
اینو برگشت بهم تعریف کرد. بعد خواب بعدی که میدیدم دوباره همون آقا توی یه مسجد نشسته داره نماز میخونه. من میخوام برم تو مسجد، منو رام نمیدن تو. بهم میگفتن که تو حق نداری اینجوری بیای توی مسجد. میگفتم بابا من میخوام نماز بخونم. میگفتم مگه تو نماز میخونی؟ میگفتم نه. میگفتن تو حق نداری بیا اینجا. بعد من هرچی جیغ و داد میزنم که اون آقا صدامو بشنوه، چون احساس میکردم اون صدامو بشنوه اون اجازه میده، اون میگه بذارید بیاد تو. هرچی جیغ میزدم اون اصلا عقب، اصلا نگاه نمیکرد. سرش تو کار خودش بود. دور و برش هم همه جمع شده بودن، همه با اشتیاق نگاش میکردن اون آقا رو. آقا امیررضا برگشت این خوابم بهم گفت. تمام این خوابایی که آقا شایان دارم بهتون میگم هر کدوم شاید 20 بار 30 بار دیدم. آخرین خوابی که بهم گفتش، من چادر میدیدم، چادرهای سیاه میدیدم، روی چادرام خون میدیدم. یه جمعیت خیلی ناراحتی رو میدیدم، همه داشتن میدویدن. من اون وسط بودم اما نمیدونستم کجام، نمیدونستم چیه قضیه، اما میدیدم دخترها دارن گریه میکنن شدید، مردا دارن گریه میکنن خیلی، همه خیلی حالشون بده. بعد میدیدم روی تمام چادرها یه لکه های بزرگ خونی هست. میدیدم چند تا پسر بچه میان سمتم و بهم دارن یه چیزی، انگار یه تسلی خاطر میخوام بهم بدم، ولی من نه گریه میکردم اونجا تو خواب، نه ناراحت، فقط خیلی متعجب میشدم، داشتم نگاه میکردم به اینا. برگشت اینا رو بهم گفت. بعد گفت شاهین به نظر تو اونی که من خواب دیدم تو مسجد اون کیه؟ من گفتم امیررضا من ندیدم هیچ وقت قیافشو. گفت خب اونی که رو تپه بوده کیه؟ گفتم خب اونم پشتش به من بود همیشه، من اصلا هیچ وقت قیافه ندیدم. گفت اونجا که چادرها رو میدیدی اونجا فکر میکنی کجا بود؟ به نظرت من کجا رو دیدم؟ گفتم امیررضا خب اینا رو تو دیدی، منم دیدم اینا رو، اجازه میدی من یه چیزی بگم؟ دوباره دستشو آورد سمت دهنم و گفت هیچی نگو. گفتم بابا منم دیدم، چرا نمیذاری بگم آخه بهت؟ بابا منم دیدم، من همه این خوابا رو دیدم، این خوابا حتی من کچلم کردن، پشت هم دارم میبینم. من به خاطر این خوابا حتی شهر خودمون چند بار روانپزشکم رفتم. من همشون میگفتن توهمه، اما این که بهشون میگفتم من 20 شب پشت هم یه خوابی رو میبینم براشون جای تعجب بود. میگفتم که من 20 شب پشت هم مثلا یعنی خوابایم که میدیدم با جیغ و داد که بیدار میشدم تو خونه هر کی که بود حتما میومدم بالا سرم، چون خیس عرق بودم، خیلی ترسیده بودم توی تمام خوابم. دقیقاً تعداد شبارم میدونستیم که یعنی 20 شب من دارم این خوابو میبینم. پا میشدم اون موقع مادرم گفت بازم خواب فلانی رو دیدیم؟ میگفتم آره. اون میگفتش که برای تو دعا نوشتم، برای تو فلان کردن، اونقدر مردم رو اذیت میکنی، اونقدر فلان میکنی، پشت دعای بده فلانه، چرا هر روز باید یه کابوس آدم ببینه؟ مگه میشه از اینجور چیزا و از این حرفا؟ دوباره بهم گفت ساکت باش. من این خوابی که روی تپه میدیدم همیشه وقتی میخواستم جایی بحثم بشه یا مشکلی برام پیش بیاد، آقا شایان اینو چی بهش میگین شما؟ توی عالم خواب نه، تو عالم بیداری که آدم داره فکر میکنه، یه صحنه یا تجسم میکنه، از اون واقعی تر به نظر شما چی میتونه باشه اسمش؟ والا من چیزی که میاد تو ذهنم رویای صادقه است، ولی خب این چیزی که شما دارید میگید از اون هم فراتره، انگار یه حقیقته، یک آگاهی صرف، یک آگاهی محض. حالا میگم من کلمه‌ای براش ندارم، لغتی من توی دایره لغاتم نیستش. ادامه بدیم. من آقا شایان قبل از اینکه بخوام یه مشکلی رو به وجود بیارم یه لحظه این صحنه میومد جلو چشام. اون لحظه که این صحنه میومد جلو چشام، من معمولا کنارم شاید مثلا 10 نفر 20 نفر همیشه بودن.
اون لحظه من از بین اینا انگار جدا می شدم، یعنی چشامو میبستم پیش اینا منو میدیدن که من فقط چشامو بستم، یا دستم رو سرم گذاشتم یا دستم رو چشام گذاشتم به صورت کاملا غیر ارادی. من برای 10 ثانیه 15 ثانیه این صحنه رو همیشه میدیدم یه آقایی روی تپه است، من دارم میدوام تپه رو برم بالا، نمیرسم بهش، همه جا من پر تیغای بیابونی. هر کاری که میکنم من این تپه رو برم بالا با یه شور و اشتیاق بدی دارم چنگ میزنم به زمین، آقا شایان جیغ و داد میکنم، میخوام برم بالا نمیتونم، یعنی تا وسط میرم و دستامو نگاه میکنم، پاهامو نگاه میکنم پر از تیغه. بعد چشامو وا میکردم نگاه میکردم به دوستان بهم میگفتن چون که تو مواد مخدر مصرف میکنی، مشروب میخوری، همه اینا به خاطر توهم اوناست. بعد منم قانع شده بودم، ولی خب به اینا میگفتم چرا حد دقیقاً من جایی که مثلا قرار دعوایی بشه، قرار مثلا اتفاقی پیش بیاد، مشکلی پیش بیاد، چرا دقیقاً تو همین تایماس اینو من میبینم، چرا همیشه هم یه جور میبینم، چرا هیچ وقت روشو نمیبینم، همیشه پشتش به منه. خیلی برام علامت سوال بود، خیلی مشتاق بودم ایشونو ببینم. ایشونی هم که عرض میکنم خدمتتون، روی تپه یه پسر قد بلند چارشونه که میگم کی بود دقیقا بهتون بعدن دیدم. عرض کنم خدمتتون، خب من دوباره پی زندگی میرفتم بعد از اینکه اینا رو میدیدم. نزدیک 4-5 تا روانپزشکم مراجعه کردم، هر کدومم داروهای سنگین میدادم بهم. بلا استثنا هم بهم میگفتن که تو حتما باید مواد مخدر رو قطع کنی، چون همه اینو به خاطر توهم اوناست. من مواد مخدر توهمزا هم استفاده نمی‌کردم هیچ وقت. عرض شود خدمتتون امیررضا اینا رو که بهم میگفت، من دیگه اونجا یه حس ترسی دوباره وجودم رو گرفت، یه حسی که برای اولین بار تو زندگیم از ترسم گریه کردم اونجا. یعنی قبل از اون من داشتم خودم رو میکشتمم، اشکم و گریم اونجا به خاطر این نبود که دارم میمیرم، اشکم و گریم از روی عصبانیتم بود که چرا خدایا کاری نمی‌کنی، چرا کمکم نمی‌کنی. اما اینجا که اینا رو داشت تعریف میکرد امیررضا، من خیلی میترسیدم ازش. اون لحظاتی که دستشو بیزاش روی شونم خیلی آروم میشدم، اما اون لحظاتی که دستشو برمیداشت من خیلی ازش میترسیدم، خیلی بد میترسیدم ازش. چون وسطای صحبتاش، اون جاهایی که من کارای زشتی هم کرده بودم که میگفت، یه لحظه یه نگاهی بهم داشت، یه نگاه خیلی تیزی، سرش پایین بود، رو به آتیش بود، یه لحظه سرش آروم که می آورد بالا، اونجوری بهم نگاه میکرد. ببینیم من اون موقع قبل از این که بخوام دعوا کنم یا هرچی، خیلی میترسیدم از این دعوا کردن و اینجور چیزا، خیلی همیشه فاصله میگرفتم. اما یه بار که خودم انداختم تو دل این قضیه، دیدم ترس تو دنیا هیچ معنایی نداره، دیگه از هیچ چی نمیترسیدم. من جاهایی بوده میدونستم که الان تیکه پارم میکنن، تنها هم بودم، شاید طرفای مقابلم 20 نفر بودم، من تنها بودم. اونجاها من نترسیدم آقا شایان، چون میگفتم آخرش دیگه مرگ دیگه، خیلی عادی شده بود برام. اما اینجا از این میترسیدم، خیلی برام عجیب بود ترسم برای چیه. عرض کنم خدمت با سعادتتون، من خوابی هم میدیدم با یه دختر خانومی دارم میدوم یه تپه‌ای و دوباره بالا، تپه پر از چمنزار بود، این دختر خانم میرفت بالا، پاهاش هم تعدادش همیشه دو تا انگشت، 3 تا انگشت داشت. میرسید بالای تپه، وای میساد، من نمیتونستم برم اون بالا. آقا شایان، اون لحظه من کنار آتیش که بودم، این داشت این خواب منو تعریف میکرد، من چشم افتاد به دریا، دیدم این دختر خانم تو آبه.
همین دختر خانومی که تو خواب میدیدم که این تپه رو داره میره بالا، 2 انگشت داره، 2 یا 3 انگشت داره، من نمیرسم بهش. یه دختر زیبا، خوش‌چهره، با چشای عجیب. چشاش، ببین چشای ما از روبرو که نگاه میکنی خب مشخصه، اما چشای این از این جایی که چشای ما شروع میشد میومد تا کنار گوش، یعنی یه حالت انحنا مانند داشت چشم تا برسه به گوش. خب هر دو طرف. آقا شاهین در رابطه با انگشتاش میخوام اینو بدونم، انگشتا قطع شده بود یا نه فیزیولوژیشون به این صورت بود که 3 انگشت دارن کلا؟ فیزیولوژیش، من اونجا که اون خانم وایساده بود تا نیم تنه تو آب بود. خب من پاهاش اونجا نمیدیدم، اما تو خواب همیشه همین دختر رو میدیدم که باهاش دارم میدوام تپه رو میرم بالا. چشاش اینجوری که میگم فیزیولوژیش اینجوری، پاهاش اونجا 2 انگشت فیزیولوژیش اونجوری بود، قطع نشده بود. پاهاش 2 انگشتش یا 3 انگشت اشتباه نکنم، دقیق خاطرم نیست. من اونجا این خانم رو با یه لباس توری مشکی، از زیر یه لباس سفید داشت، از رو هم یه لباس توری مشکی داشت. بعد این لباس توری مشکیش خیلی بلند بود، یعنی روی آب شناور بود. چقدر فاصله بهتون بگم، فکر کن شما مثلا 20 متر، شاید 15 متر، مثل یه تور ماهیگیری خیلی بزرگ، سیاه رنگ، توری رنگ، روی آب بود. اما موج که می اومد این پارچه با موج بالا پایین می شد، کاملا قابل تشخیص بود. از اون جایی که ما بودیم تا کنار آب حدوداً 7-8 متر فاصله بود آقا شایان. از اون جایی که این دختر خانم تا کنار آب بود حدوداً هم 4-5 متر هم اونجا فاصله داشت. یعنی اون کورسوی نوری که روی دیوارا بود میخورد به اونجا، اما کامل مشخص بود، حتی سایه‌ش هم رو آب افتاده بود. من از تو جیبم یه نخ سیگار در آوردم، دستام داشت میلرزید آقا شایان. بعد دیگه نتونستم خودم رو کنترل کنم، توی ذهنم گفتم بابا من خودم رو کشتم، تموم شده، اینی که کنارم عزرائیل، اینا حالا اینجا جهنمه، کجاست دارن من اینجوری میترسونن، من خودم رو کشتم، فراموش کردم. چون کنار ساحل که کسی نبود منو بخواد نجات بده. بعد چوبو اومدم از کنار آتیش بردارم، گفتم دستمو بزنم به اون قسمت از چوب که سوخته، اگر دستمو کشیدم میفهمم که خواب نیستم، شایدم من بیهوشم، شاید من خوابم. من به بهونه سیگار کشیدن دستامم خیلی بد داشت، انگشتام میلرزید، سیگار رو گذاشتم رو لبم، خم شدم از کنار آتیش. به روح پدرم الان که دارم میگم دارم میلرزم، به اون خدایی که بالا سرمه، الان که دارم اینو تعریف میکنم براتون، همین الان دارم مثل همون لحظه دارم میلرزم. من چوبو برداشتم آوردم سمت سیگار رو روشن کردم، خواستم که چوبو برگردم سمت آتیش، انگشت شستم و زدم به اون قسمت که زغال بود، به اون قسمت که سوخته بود، قرمز بود. انگشتم سوخت، چوبو انداختم زمین، فهمیدم که نه خوابم، نه مردم، نه چیزی. اینایی که دارم میبینم. بعد تو ذهنم با خودم میگفتم که شاهین آروم باش، اینایی که این داره میگه کسی ندیده، تو هم نه مردی نه چیزی، آروم باش. تو ذهنم فقط داشتم میگفتم آروم باش. این لحظه هم امیررضا کنارم داشت صحبت میکرد، ولی چی نمیشنیدم از صحبتشو، فقط نگاش که میکردم احساس میکردم داره فقط لب و دهنشو تکون میده. نگاهی کردم به شست دستم، دیدم قشنگ سفید شده، اون لحظه که آدم یه میسوزه سفید میشه، دیدم قشنگ سفید شده نصف انگشتم. بعد سوزشم قشنگ احساس میکردم، اون سوزشش برام دهشت. بعد از ترسم هم یه حالتی بین آتیش و امیررضا رو داشتم نگاه میکردم، تو اون هوای سردم خیس عرق بودم آقا شایان. سیگارو که میذاشتم روی لبم که بکشم، اون فیلتر سیگار خیس میشد از اون قطرات عرق کردنم که داشت میریخ رو صورتم.
با این کنار دستم با این سوشتم اینو تمیزش کردم، سمت دریا رو اصلا نگاه نکردم. از ترسم برگشتم سمت امیررضا، گفتم با خودم که فرار کنم. پاهم خیلی میلرزید، پاهامو فشار دادم توی اون شن و توی اون ماسه. به خودم گفتم که خب هیچ اتفاقی نمیافته، اینایی که تو داری میبینی یا توهم ذهنته یا یه چیز دیگه است. آروم باش، تموم میشه، الان فلان میشه. خودم رو زدم به اون راه که اصلا نه امیررضایی اینجا نشسته نه تو آب دختری رو میبینم. گفتم که اینا همش توهمه، فقط کافیه 1-2 دقیقه شاهین حواستو بدی جای دیگه، اینا الان محو میشن از جور چشات. در صورتی که خب من اینجوری علنی ندیده بودم. عرض کردم خدمتتون چشامو که میبستم میخواستم مشکلی پیش بیارم اون صحنه رو میدیدم. یعنی تو ذهنم تداعی میشد برام، بالاتر از فکر بود، انگار اونجا بودم اون لحظه. ولی خب این دیگه خیلی این دیگه نشسته بود کنارم، اون دیگه روبروم تو آب بود. اون دختر اصلا تکون نمیخورد، فقط موج که میومد این حالت بدنش با موج انگار تکون میخورد دوباره وای میستاد. خیلی خیلی بد داشت نگاه میکرد دختره، خیلی خیلی بد داشت نگاه میکرد. در حالی که من تو خوابم با این خیلی رفیق بودم، من تو خوابم با این میدویدیم، با هم صحبت میکردیم. اون تپه سمن مانندی که ما میدویدیم بالا تو خوابم، پایینش اون وسط تو اون حالت قودی یه خونه سنگی هم بود. حتی ما با این میدویدیم تو خونه، کلوچه میخوردیم اونجا. من دقیقا یادمه یه پیرزنی اونجا میدیدم نشسته داره یه چیزی رو میبافه، درست کلوچه بود، کیک بود، شیرینی بود، قشنگ با این میخوردیم میدویدیم دوباره. این تپه رو میتونست بره بالا، نمیدونم به خاطر پاهاش بود یا چی، من نمیتونستم. اون دخترم خیلی بد داشت نگاه میکرد، یعنی جوری که الان امیررضا پاشه میام پدرتو در میارم، اون جوری داشت نگاه میکرد، با اون چشایی که از دماغ شروع میشد، انحنا داشت کنار صورت که کج میشه بره سمت گوش تا میومد کنار گوش که نوکتیز میشد چشا. من 2-3 دقیقه تو این حال بودم. 2-3 دقیقه بعد پا شدم دوباره سر پا، پاهم خیلی داشت میلرزید، دستام داشت میلرزید. پناه بردم به چوب رو برداشتم آوردم سمت امیررضا، خواستم بهش بگم که امیررضا منو ولم کنین من برم. خواستم بگم من میدونم من خیلی گناه کردم، من خیلی مردم اذیت کردم، اجازه بدین من این بار برم یا همچین چیزی. نمیتونستم اون کلمه اول امیررضا رو نمیتونستم بگم، از ترسم صدام جوری داشت میلرزید. ترسی که دارم بهتون میگم بزرگترین شکنجه‌ای بوده که من توی زندگیم تحمل کردم. یه برقی کل وجودم رو میگرفت. آقا شایان از اون موقع تا به الان من به حملات پانیک دست میده. حملات پانیکم شاید 30 روز یه بار، شاید 2 ماه یه بار، شاید 4 ماه یه بار. اما یه لحظه که حالت عادی هم هیچ کاری هم نمی کنم، خیلی عادی نشستم، قلبم میزنه، میفتم، نفسم میره، قفسه سینم درد میکنه، یه برقی بدنمو میگیره اون لحظه، تک به تک سلولای بدنمو میسوزه، انگار یه حالتی مثل تار عنکبوت عین نورونا کل بدنم میسوزه، از نوک انگشتای پام تا سرم. من این قضیه رو اونجا تجربه کردم، از اونجا هم هنوزم دارمش. اونجا من اینجوری بدنم کلا سوخت، از ترسم نمیتونستم جمله‌ام به امیررضا بگم. حمله پانیکم جوری مال من مخصوصا جوری که مثلا 30 دقیقه طول میکشه. حمله پانیکم حتما باید برم بیمارستان، بهم آرام بخش بزنن، سرم بزنن، بعضی حتی داروها هم بهم دادن که حالا من استفاده نمیکنم چون درمانی براش نیست. اون لحظه امیررضا که من اونجوری دید، تو اون حال داشت صحبت هم میکرد ولی من صداشو نمیشنیدم، خیلی هم عجیب بود برام. پا شد سر پا دوباره. من حمله پانیک برای اولین بار بهم دست داده، شاید دقیقه اولشه، اوج حمله پانیکه. اونایی که کشیدن تحمل کردن پانیکو میدونم من چی دارم میگم، وحشتناک، غیر قابل توصیفه. بعد سر پا شد،
یه لحظه صداشو شنیدم، بهم برگشت گفت پسر تو چرا اینجوری میکنی؟ دوباره دستشو گذاشت رو شونم. آقا شایان، اون لحظه حمله پانیکم، دردم، مشکلم، همه چیم رفت. خیلی عجیبه. من اون دختری که دیدم، یه چیزایی که الان میگم خدمتتون که اونجا دیدم، همه اینا برام یه طرفه. اون دست گذاشتن امیررضا روی من و اونجوری من آروم شدنم غیر قابل توصیفه. غیر قابل، یعنی باید بچشیش، باید اون حس به دست بده تا متوجه بشه من چی دارم عرض میکنم. دوباره دستشو گذاشت رو شونم، برگشت گفتش که شاهین توی بدنت عضوی هستش که بیکار باشه، یعنی همینجوری آفریده شده باشه، به ذهنت رسیده؟ من خب خیلی متعجب از این که اون چی بود اون حمله، چون اولین بارم من بود، پنیک نمیدونستم پنیک چیه و کاملا بی توجه به اون دختره، با اینکه میدونستم اونجاستا، با اون حالتم نگاه میکرد، حتی زیر چشمی که نه، به کنار چشمم احساس میکردم که هنوزم اونجا وایسه، سایش میافتاد رو آب. کاملا بی تفاوت به این برگشت گفتم که نه. این دستشو گذاشته بود الان رو زانوی منو نشوند اونجا رو پله دوباره کنار آتیش، یکم نزدیکتر من نشست، دست چپشو گذاشت روی زانوی راست من، دستش رو بدنم. من اینم عرض کنم، من خیلی حساس بودم. حتی پدر مادرم دست کسی بخواد بهم بخوره یا مثلا کسی بوسم کنه، بغلم کنه، خیلی حالم بد، اعصابم خورد میشد همیشه. اما با این اصلا اینجوری نبودم. جایی هم که این دستشو برمی‌داشت، خودم می‌خواستم بگم خجالت می‌کشیدم که بگم آقا کجا برداشت دست. برگشت گفت عضوی از بدن تو دیدی که بیهوده باشه؟ من یه فکری کردم و گفتم نه. گفت توی این زمین موجودی دیدی که بیفایده باشه، یا جسمی، اشیایی، چیزی دیدی که خدا خلق کرده باشه به نظرت بیفایده باشه؟ من وسط حرفش پریدم گفتم تو رو خدا بحث خدا رو نکن پیش من، اصلا در مورد خدا با من صحبت نکن. این آتیشو که نگاه میکرد، دوباره اینجوری من نگاه کرد، دستشو از روی زانوی من برداشت. من دوباره حالم اونجوری بد شد، اون استرس وحشتناک، اون پنیک برگشت، نگاه سخت اون دختره، نگاه ترسناک اون دختره، اون جو سنگین. یه نگاه چپی به من کرد، دوباره دست خودش رو زانو. من لال شدم دیگه پیش این. یعنی ببینین، ما مثلا جاهایی که قدیم میخواستیم مثلا دعوا کنیم، همیشه میگفتیم جوری باید به طرف بفهمونی که اینجا رئیس کیه، اینجا مثلا اونی که قوی تره کیه. این اینجا دقیقاً به من فهموند که شاهین اینجا حرفی که من میزنم درسته، تو اصلا نباید چرت بگی، یه همچین چیزی. من خیلی قبولش کردم اونجا، چیزی نگفتم، اما تو ذهنم این بود. گفت به نظر تو خدایی که زمین و زمان اینجوری آفریده، توی نقطه پرگار خداوند حتی یک تار مویی بدون اجازه اون نمیافته، حتی یک تار مویی بیهوده آفریده نشده. آدمی به بزرگی تو، با اینکه دستش هم بالا پایین میکرد، آدمی به بزرگی تو بیهوده آفریده شده. به نظر تو آفریده شدی که چیکار کنی؟ آفریده شدی خودتو اینقدر عذاب بدی مردم؟ من یه بغضی کردم، گفتم من خیلی ها رو اذیت کردم. پدرم گفت نه، تو هیچ کس رو اذیت نکردی، تو فکر میکنی اذیت کردی، تو فقط خودت اذیت کردی. گفتم امیررضا، من حالا اینایی که گفتی خیلی به چیزایی که من میدونم نزدیکه، ولی من خیلی اذیت. گفت نه، تو کسی اذیت نکردی. با اینکه داشتم آقا شایان صحبت میکردم، اون دختره توی آب، گفتم خدمتتون نزدیک 3-4 متر از لب آب توی آب بود. دیدم 2-3 متر جلوتر وایساده. یعنی قبلش که تا سینه هاش توی آب بود، یکم از سینه ها پایین تر توی آب بود، این دفعه دیدم تا زانوها تو آبه، نزدیکتر. بعد احساس کردم این دختر از اونی که من تو خواب میبینم خیلی قد بلندتره.
گفتم امیررضا من میشه بهت یه چیزی بگم؟ گفت بگو. گفتم ببین من قرص مصرف کردم قبلا، معتاد بودم قبلا، الانم بعضی وقتا الان من یه چیزی دارم میبینم اینجا، اما خیلی آرومم. امیررضا تو دستتو میذاری من آرومم، دستو برمیداری من خیلی میترسم. این چیه من دارم میبینم؟ امیررضا یه نگاهی به روبروش کرد، برگشت سمت من خندید، گفت تو چیزی نیست اونجا، هیچی نیست. گفتم یه خانومی اینجا تو آب وایساده داره به ما نگاه میکنه، تو نمیبینیش امیررضا؟ اینم دستش رو زانوم بودا. دوباره یه نگاهی کرد سمت آب و برگشت گفت به حرفای من گوش بده، اگر به حرفای من گوش بدی اینا همه حل میشه میره، فقط به حرفای من گوش بده. ببین من بعدن که فکر کردم احساس کردم یه جوری بین اعمال خوب و بدم بودم اونجا. یعنی انگار اومد بهم یه هشداری بده امیررضا، اومد یه چیزایی بهم نشون بده که راهی که داری میری با کیا طرفی، با چیا طرفی. بهم برگشت گفتش که تو شرف شمس استفاده میکنی؟ گفتم که سنگ شرف شمس میگی؟ گفت آره. گفتم نه. گفت عقیق استفاده میکنی؟ گفتم نه. گفتش که تو خونتون یه سنگ عقیق داشتی تو اتاقت؟ آره. من همچین سنگی نداشتم تو اتاقم. به این گفتم که نه من همچین سنگی ندارم. یک دوم من جوری داری صحبت میکنی انگار تو خونه ما بودی، انگار برادر منی، دوست منی، اومدی خونه ما رو دیدی. گفت نه تو اتاقت یه سنگ داری کنار پنجره، سنگ عقیقه، از اون چرا استفاده نمیکنی؟ اگر از اون استفاده کنی شب آروم میخوابی، اذیتت نمیکنه. گفت اونی که تو خواب میبینی وایسادی کنارش، میخوای ببینیش کیه؟ گفتم امیررضا به خدا جونمو میدم فقط ببینم. من تو هر کدوم از خوابام شاید 30-40 بار اینو دیدم. توی عالم بیداری هم مشکلی برام میخواد پیش بیاد اینو میبینم، اما قیافش رو نمیبینم. خیلی دوست دارم ببینم به نظر تو این کیه. بعد اینم من گفتم امیررضا من قشنگ میدونم تو توهم ذهن منی، ولی چقدر خوب آدم تو توهم ذهنش وایساده با یکی داره اینجوری صحبت میکنه. بعد یه حالت نیمخندی هم زدم. ببین آقا شایان یه حالت نعشگی حضور اینو داشتم، حالت نعشگی لمس خودم رو داشتم از طرف این. ببین اون آرامشی که دارم بهت میگم قابل وصف نیست. سرمست از حضور بودید، سرمست از حضورش بودید. دقیقاً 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 شما بهتر توصیف میفرمایید. سرمست بودم، واقعا سرمست بودم. من تجربه نکردم این حالو. ببین اگر خدا بخواد بهت بگه که پاداش یک عمر پرهیزگاریت، نمیدونم تمام دستوراتی که داده، به جای بهشت شاید مثلا 1 ساعت پیش این آقا بودن باشه، اگر دقیقه تجربه کرده باشه اون آرامشی که من اونجا تجربه کردم، بیشک قبول میکنی. وسعتش بی انتهاست اون آرامش. اصلا اون لحظه غیر قابل وصفه آقا شایان. نمیتونم معنیش کنم برات، ایشالله تجربهش کنین همتون. خیلی زیباست. ببین اگر بهشتی نباشه، اگر خدا بگه اصلا بهشتی نیست، تنها بهشتی که من برای آدما دارم 1 ساعت این آرامش هست و بعدش هم دیگه از هستی خلق میشین، چه میگن، نابود میشین، هیچ زندگی ابدی هم در کنی. اما این 1 ساعت هست. باور کن برای اون 1 ساعت اگر چشیده باشیش کوه ها رو جابجا میکنی. اون آرامش ها رو که دارم الان خدمتتون عرض میکنم، همینه که دستشو میذاش رو شونم، روی زانو، غیر قابل وصفه.
ببخشید. نه خواهش میکنم، راحت باش. بهم گفتش که خدا با یه زبون خاصی داره صحبت میکنه شاهین. گفت شما داری با زبون صحبت میکنی؟ آره. گفتم خب آره. گفت خدا با کنار گذاشتن وقایع، با کنار گذاشتن اجسام با آدم صحبت میکنه. زبون خداونده، یعنی عین حروف الفبای ما، اینم حروف الفبا داره. فقط باید درکش کنی. من خیلی خیلی فکر کردم روی این جمله آقا شایان. حتی تو اتاقم هم نوشتم، جلوم گذاشتم که لحظاتی هم که بیکارم فکر بکنم اون اتفاقاتی که برای من افتاده تو زندگیم، اینا رو که کنار هم میذارم دقیقا متوجه میشم خدا با هم صحبت کرده. ببین نوع رویش درختا، اینه که دارم عرض میکنم حرفای آقا امیررضاست. نوع رویش درختا، هر موجی که داره میاد، نسیم خنکی که داره سمتت میاد، اون هوای گرم و سرد، اون لحظه بارونی، اون لحظه آفتابی، فقط باید خوب بهش فکر بکنی، فقط باید نگاه بکنی بهش. لحظه به لحظه شو خدا داره باید صحبت میکنه. فقط باید بشنوی حرف خدا رو. من عرض کردم لحظه‌ای که داشتم با خدا صحبت میکردم کنار ساحل، از خدا طلب میکردم، واقعا تنها لحظه‌ای بود توی زندگیم که حتی الانم نتونستم اونجوری باشم. نمیدونم علتش هم چی بود. واقعا حس کردم من خدامو روبرو. ببین تعلق خاطری نداشتم اون لحظه من به این دنیا. درست آدم خیلی کثیفی هم بودم، تو اوج گناه هم بودم اون لحظه من، اما واقعا خدا رو خواستم. من اونجا خدا رو صدا زدم آقا شایان. من خدا رو اونجا میدیدم، با اینکه داشتم کفر میگفتم، نعوذ بالله، شاید بد و بیرو داشتم میگفتم که خدا به بزرگیش ببخشه، عفوم کنه. نمیفهمیدم، نمیدونستم، ولی واقعا از اعماق وجودم من خدا رو صدا کردم. خدامو فکر میکنم رمز خلقت، فکر میکنم رمز زندگی همین یک کلمه است. فکر میکنم علت این که خیلی از دعاهای ما قبول نمیشه، علت این که نمیشه واقعا اینه. ببین تو قرآن خدا فرموده، خدا که دروغ نمیگه، میگه منو صدا کن تا اجابتت کنم، تا صدات کنم، منم با صحبت کنم، با من صحبت کن که منم با تو صحبت کنم. منتها اون ایراد، اون مشکل فقط تو صحبت کردن ماست. امیررضا بهم گفت خدا ورای وجودته، ورای تصورت بزرگه، اما همین خدا رو لحظه امکان نداره صداش کنی، لحظه جوابتو نده. توی هر مشکلی باشی، هر جوری که باشی، تا وقتی که توی این زمینی، تا وقتی که فرصت داری، هر لحظه میتونی خدا رو فقط کافیه صدا کنی. مشکل از ماست. اینم جواب چند تا از کامنت ها که گفته بودن اون لحظه چی کار کردی که فکر میکنی خدا جوابتو داده. اینو فکر نمیکنم اما اینو مطمئنم. چی بگم، واقعا خیلی ناسپاسیم ما آدم. داشت در مورد دوست داشتن خداوند میگفت. این جمله‌ای که برگشت گفت خدا اون دختره تو آب غیب شد. گفت جملهش این بود، گفت شاهین خدا رو که گفت، اون غیب شدن دختره توجه منو جلب کرد. ترسیدم، سمت دریا رو کنار کردم، جلوی، یعنی شاید 1/1000 ثانیه مونده بود که مردمه که چشم برسه بهش. غیب شد. غیب شدنش هم دیدم. گفت خدا بنده هاشو جوری دوست داره آقا شایان. پا شد سر پا، دست راستشو کشید کنار سرش،
ببین اینجوری که این فوتبالیستا هستن میخوان گل بزنن، تو گل نمیشه، یه افسوسی میخورن، یه ناراحتی بدی دارن، برمیگردن پشت سرشون، دستاشون میکشن پشت سرشون. دقیقاً اونجوری دستشو کشید پشت سرش، یه نیم دوری زد سمت مایل به من، برگشت گفت شاهین خدا جوری آدما رو دوست داره که توی دنیا وجود نداره. جوری عشق میورزه به بنده هاش که همچین عشقی وجود نداره. گفت شاهین اگر بدونی خدا چقدر دوست داره بنده هاشو، چقدر دوست داره شاهین خدا بنده هاشو. پشتشو کرد سمت من، سمت ساحل. پاش کنار آتیش بود آقا شایان. آتیش هم کنارها که من چوب ریخته بودم اینا آتیش گرفته بود. یه قسمتی هم زغال شده بود، سرخ بود. این یه قسمتی از کفش قهوه‌ای شو که زیرش هم سفید مانند کرم مانند بود گذاشت روی اون قسمتی که چوب آتیش گرفته. من یه لحظه خواستم به این بگم که ببین کفشت داره میسوزه پاتو بکش، نگفتم. غیر ارادی هم بودا، یعنی یه از همجور نگاه کردم انگار یه چیزی بهم گفت هیچی نگو فقط نگاه کن. چشم افتاد به اینم هیچ حرکتی نمیکرد، دستش همینجوری پشت سرش بود، بالا رو داشت نگاه میکرد، پاشم روی زغال بود. آقا شایان کفش این فکر میکنم 1 دقیقه روی آتیش بود، روی زغال سرخ قسمتی از کفشش ها، پاشنه کفشش. چیزی که برام خیلی عجیب بود اصلا نه میسوخت کفش این، نه اتفاقی میفت. حتی اون قسمتی که بادی هم که میزد به آتیش، اون قسمت زغال گاهن آتیش هم میگرفت، شعله ور میشد، بعد دوباره خاموش میشد، زغال میشد. این آتیش هم که میشد شلوارش هم نزدیک پاشنه کفشش بود، تا اونجا اومده بود پایین. حتی این شعله آتیش به پارچه شلوار اینم میخورد. برای مثلا 10 ثانیه هم میخورد، 12-15 ثانیه هم میخورد. اما پارچه این اصلا نه آتیش میگرفت نه چیزی، نه پارچهش نه کفشش. من اونقدر دیگه، شما الان فرض کن توی یه جایی نشستی این همه اتفاق برات پیش میاد. خب قبل اون یه زندگی عادی داری این بقیه آدما، یه چیزایی میبینی اما تو خواب میبینی یا تو رویات میبینی شاید، اما دیگر نزدیک همچین چیز. من اونقدر این اتفاقای عجیب اونجا برام افتاد، اون حمله پانیکم، اون دختره، حرفایی که امیررضا میزد، اتفاقایی که اونجا میافتاد کنارم ظاهر شدنش، من مغزم دیگه کار نمیکرد. میگم مثل یه تیکه خمیر شده بودم دست این بشر. من فقط نگاه میکردم، فقط گوش میدادم. برگشت دوباره یه مقدار در مورد پدر مادرم با هم صحبت کرد. پدر مادر خودشو میگفت من با پدرم اینجوری کردم، با مادرم اینجوری. منم که لحظه به لحظه داره شدت تعجبم بیشتر میشه. من پدرم همیشه بهم میگفت خدا، من بچه که بودم چون شنیده بودم که خدا تو قرآن گفته که خداوند میگه موجود باش و موجود میشه. اینو مادرم همیشه تو گوشم میگفت که من میگفتم مامان خدا دنیا رو چجوری به وجود آورده. بچه که بودم میگفت خدا گفته موجود باش موجود میشه. من اینو که به پدرم میگفتم، پدرم همیشه بهم لبخند میزد، میگفت ببین خدا جادوگر نیست، خدا عالم بزرگه. خدا جادوگر بزرگی نیست، خدا عالم بزرگیه. این جمله همیشه تو ذهن من بود. همین جمله رو امیررضا بهم گفت. جادوگرشو نگفت، فقط عالمشو گفت. 2-3 بارم تکرارش کرد. گفت خدا عالم خیلی بزرگیه. خدا عالم خیلی بزرگیه. شاهین خدا عالم خیلی بزرگیه. چقدر خدا رو میشناسی؟ گفتم اگر خدایی بود من وضعیتم این نبود. برگشت گفت ببینم مگه تو فلان جا تصادف نکردی؟ گفتم آره. گفت کمربند تو کی وا کرد؟
گفتم من برای بار آخر دستم انداختم به کمربندم رو کشیدم. اینایی هم که دارم میگم اینجوری که دارم راحت با شما صحبت میکنم اصلا از این خبرها نبوده. شما ترس رو اضافه کن به صدام، اشک رو اضافه کن به چشام، لرز رو اضافه کن به بدنم، حالت تعجب اضافه کن به صورتم، کلی حس دیگه گیج و گنگ و خیلی ترسناک و نمیدونم چطور توضیح بدم بهتون. گفت اونجا که کمربندت وا شد کمربندت کی وا کرد؟ گفتم خودم. گفتم من 2 دقیقه زیر آب بودم، داشتم میمردم. برای بار آخر به خودم گفتم پسر داری میمیری. یه زوری اومد تو وجودم، این تو پزشکی هم هستش، من خوندم. لحظه آخر مغز هورمون فلان ترشح میکنه فلان و فلان و فلان. خندید. گفت فلان جا فلانی رو هولش دادی رفت بیمارستان نمرد، اتفاقی براش نیفتاد، اونجا اونو کی تموم کرد؟ دوباره من هاشا رفتم. گفت فلان جا از روی فلان درخت بچه بودی افتادی سرت کنار جدول افتاد، رو جدول نیفتاد، کی اونجا نجاتت داد؟ کلی برای من شمرد آقا شایان، کلی اتفاقای ساده. ببین من مثلا یه جا خونه مادر بزرگم که میرفتیم اینا یه زیر پله‌ای داشتن که منم قدم بلند بود نسبتا اون موقع، سرم یه بار خورد محکم زیر پله، چند قطره خون اومد از سرم. به این برگشت گفتش که اونجا اگر یادت میاد سرت خورد زیر پله مادر بزرگت، یادت میاد خون اومد از سرت، میدونی اگه خون نمی اومد چی میشدی؟ میخوام بگم در این حتی خیلی برام شمرد اتفاقای خیلی ساده که ما خیلی راحت از کنارشون رد میشیم آقا شایان. شاید یه جا چه میدونم یه لحظه قلبت میگیره، بعد خوب میشی، 2 دقیقه بعد خوب میشی، فکر میکنی خودت خوب شدی، پا میشی برمیگردی سر زندگیت، پا میشی میری پی کارت. اما اون لحظه خدا خوبت کرده، اون لحظه باید میمردیم، نمردیم. یه لحظه برقی میگیرتت، 1 ثانیه دستتو که میکشی فکر میکنی که تو ذهنت خوب شد نگهش نداشتم، خوب شد افتادم، خوب شد برق قطع شد. تو فکر میکنی که خودتون کارو کردی. به اون خدا که بالا سرمه قسم هیچ کدوم از این کارا رو ما نمیکنیم. ما توی 1 ثانیه هممون از بین میریم. اگر لحظه خدا نظرش نباشه امکان نداره زنده بمونیم. هر جور احتمالاتی هم به کار ببریم محاله. من چیزایی که دارم الان خدمتتون عرض میکنم همشو تا الانم گفتم 99% حرفای امیررضاست. دارم در قالب خودمون میگم، یعنی تمام اینا مکالمه شده بین من و امیررضا. امیررضا بهم گفت حرفایی که بهت میزنم و سعی کن یادت بمونه. من لحظه‌ای که از امیررضا جدا شدمم تو اتوبوس بعد از اینکه شاید نیم ساعت 45 دقیقه از خدا داشتم عذرخواهی میکردم و ازش میخواستم که منو به زندگیم برگردونه دوباره. و بغل دستیم که نشسته بود یه خودکار خواستم و یه تیکه کاغذی هم تو جیبش بود. تو جیبش هم نبود، یعنی کنار صندلیش بود، کاغذ ساندویچ بود، از این کاغذ سفیدا. تون شروع کردم اینا رو نوشتن. اون کاغذم حتی دارم. بعد اونجا امیررضا بهم برگشت گفتش که شاهین تو کامرانو خیلی اذیت کردی. من همون دوستم که تو تصادف فوت کرد کنارم، همون که عرض کردم که حتی بعد از تصادف ما چند روزی هم با هم بودیم اونجا. من بعضی چیزاشو یادم نیست. من اونجا تو خواب با کامران میدیدم که میرسیم نزدیک اون تپه، میگفتم که کامران چی شده خدا بیامرزتش.
میگفتم کامران چی شده؟ میگفت تو برو بالا، من از این جلوتر نمیتونم بیام شاهین. میگفتم کامران بچه ها کجا؟ من بچه ها رو نمیبینم، بیا چیز کنیم، بیا برگردیم خونه. میگفت بابا برو بالا، کجا داری؟ کجا برگردیم؟ بچه ها رو ول کن، برو بالا. تپه رو نگاه میکردم، تو همون تپه‌ای بود که همیشه تو خواب میدیدمش. دوباره همون مرد رو میدیدم، پشتش به منه، داره اون ور تپه رو نگاه میکنه. همون مرد قد بلند چهارشونه قوی هیکل. این الان یکم بعد خدمتتون میگم که این کی بود. من میگفتم کامران بیا با هم بریم. دستشو میگرفتم، اینو میکشیدمش روی زمین. بعد جوری هم بود این دوستام اون موقع، به خاطر اینکه من خیلی آدم شری بودم، همیشه چیزی که میگفتم مثلا خدا ببخشتم، من خیلی اذیت میکردم کامرانو. یعنی به حق امام حسین ببخشه کامران منو. من همیشه چطور میگن جوری بود، دور و برم بودن، همیشه میگفتم بریم فلان چیزو بیارین، فلان کسو بیارین، فلان چیزو بخرین. هر کاری میگفتم بنده خدا هیچ وقت به من نه نمیگفت. هیچ وقت هم نشده بود بهم برگرده بگه که مثلا چرا با من اینجوری بد صحبت. من تو جمع خیلی بد صحبت میکردم، گاهن میزدمش. از جای دیگه ناراحت بودم، سر این بنده خدا خالی میکردم. این اما تا اون آخرین لحظه کنارم بود. هیچ وقتم هیچ جایی هم بهم نمیگفت که مثلا چرا اینجوری میکنی، چرا بد صحبت میکنی، چرا. بهترین دوستی بود که داشتم. خودش پسر شلوغی بود، پسر شاید شری بود، ولی واسه من خیلی خوب بود. من اونجا دست این کامرانو که گرفتم، خودم افتادم زمین. این اما مثل یه ستون خشک، مثل یه درخت خشک بود اونجا. دستش تکون میخورد، جسمش بدنش نه. میکشیدمش، ذره‌ای تکون نمیخورد. عقب هلش میدادم، راحت میرفت عقب. اما میکشیدمش که بیارم اون تپه رو با هم بریم بالا، بهم نشون میداد، نمیتونستم. اون همونجا وای میستاد. بعد خیلی هم با حسرت نگاه میکرد بالا رو، خیلی ناراحت نگاه میکرد. من هرچی تلاش کردم نتونستم کامرانو با خودم بیارم تو اونجا که با هم بریم بالا. خیلی شاکی شدم اونجا. اما جالب این بود برام که اونجا تو اون حال، تو اون عالم، نه بی احترامی میکردم به کامران، نه اذیتش میکردم. اومدم من دوباره این همون عالم خواب اون تپه رو برم بالا. دوباره تا وسط رسیدم و دوباره همه جام پر تیغ، تیغای خیلی بزرگ میرفت تو دستام، تو پاهام، صورتم، بدنم، همه جام پر تیغ میشد. هرچی هم صدا میزدم این آقا رو که بابا من به خاطر تو ببین چه بلایی سرم اومد، ببین چه وضعیتی هم، من میخوام بیام ببینم تو کی هستی، تو روت هم بر نمیگردونی سمت من اصلا. برمیگشتم پایین. دوباره خیلی راحت بودیم با کامران، خیلی با هم صحبت میکردیم اونجا. متاسفانه هر چقدر فکر میکنم که اونجا چیا میگفتیم ما به هم، یا بعضی جاها که مثلا با هم میرفتیم میگشتیم، یه تصویرهای گنگی تو ذهنمه. اما با تمام وجود ایمان دارم که من اونجا خواب نبودم. خیلی برام طبیعی بود اونجا. اونجا آخرین چیزایی که از کامران یادمه، فقط یادمه که فهمیدم که من دارم میرم جایی، اونم داره میره جایی. من و کامران تمام این مدت هم اونجا دستامون هم تو دست هم بود. من و کامران با هم میدویدیم، با چه سرعتی میرفتیم کجاها که میرفتیم. میگم مکاناش یادم نیست، اما یه چیزای گنگی یادم، انگار یه جای خیلی عجیبی میرفتیم. اینا یادمه که خیلی عجیب بود برام اون لحظه. اون جاها که همچین جاهایی هم مگه امکان داره وجود داشته باشه؟ یه چیزای خیلی با عظمتی. شاید کل کره زمین ما یه نقطه از اونجا نباشه. اونقدر بزرگ، اونقدر بزرگ بی انتها. لحظه آخر من فهمیدم که باید
برم یه وری، اینم باید بره یه ور دیگه. من کامران رو بغلش کردم، هر چقدر خواستم من از این عذرخواهی کنم نشد. بگم کامران من غلط کردم داداش، من نفهمیدم، من کوچیکتم، من شرمنده‌تم کامران. این اما منو خیلی با محبت بغلم کرد، خیلی با عشق بغلم کرد، خیلی جدا شدیم از هم. کامران رفتش سمت خودش، من اومدم سمت خودم که چشامو وا کردم دیدم توی بیمارستانم. اونجا امیررضا بهم گفتش که کامران رو چرا انقدر اذیت کردی شاهین؟ گفتم من کامران رو خیلی دوستش دارم، کامران داداش کوچیکمه، کامران اصلا همه کس من بود. من گفت کامران خیلی سخته ببخشتت. گفتم بابا من و کامران هم دیگر رو بغل کردیم اینجا، من و کامران جونمون رو میدادیم به هم. خب درسته من اذیت میکردم ولی خب دست خودم نبود، نمیفهمیدم کامران محال از من نگذره. من 100 برابر اینم سر کامران بیارم، محال ازم نگذره. بهم گفت آدمایی که اینجا میبینی با اونور خیلی فرق خواهند کرد. به خاطر اینه که بهت میگم شاهین برو حتما حق الناساتو اینجا ادا کن. اینجا سر یه چیز کوچیکی، اینجا شاید حتی حلالیت هم بگیری تو ظاهر، اما اونجا سر اون چیز کوچیک اون طرف جورتو سنگ میشه، چون اونجا پی میبری که تو با این چی کار کردی. اینجا کارهایی که ما نسبت به هم دیگه میکنیم شاید متوجه نیستیم، که اگر متوجه باشیم محال کسی بخواد کسی اذیت کنه. هیچ کار داریم میکنیم به چه وسعتیه، ولو چیز خیلی کوچیک. گفت برو همه حق و ناسات رو ادا کن، یه فکر اساسی برای کامران بکن، یه فکر اساسی برای پدر مادرت بکن، یه فکر اساسی برای کامران بکن. گفتم چی کار کنم آخه کامران؟ گفت چیزی که دارم بهت میگم برو فکر اساسی بکن برای کامران. من یه بار توی کلانتری که منو گرفته بودنم چند سال قبل از قضیه امیررضا، منو دستبند زدن و بردن توی کلانتری و دیگه جوری هم بود دیگه، تو کلانتری و دادگاه و قاضی و اینا همشون میشناختن منو. شهرمونم شهر کوچیکی هم نیست، شهر بزرگیه، چند تا دادگاه داره، شاید 40 تا کلانتری داره، 30 تا کلانتری داره. اما خب اون کلانتری هم که من همشون میشناختنم، به من برگشتن گفتن دیگه این بار عمرن تموم بشی و فلان و شاکیت عمرن رضایت بده. کامران جلوی در بود، من اومدم جلو در گفتم کامران برو از این رضایت بگیر. با سربازم بودم، دستم هم دستبندم بود. این گفتش که بابا رضایت نمیدم، فلان نمیکنن، اینجوری نمیکنن. سرباز منو بازو گرفت برد توی کلانتری و ما 1-2 ساعت اونجا منتظر بودیم. افسر کلانتری گفتش که الان میفرستمت میری بازداشت، فردا صبح میری دادگاه دیگه، شاهین دیگه مال تو تا اینجا بود و فلان. کامران اومد توی کلانتری، منم داشتم میفرستادنم برم بازداشتگاه. من اونجا از روی شدت عصبانیت یه چک زدم بهش کامران تو کلانتری. اونجا افسر کلانتری هم اومد و کلی هم زدنم و بردنم بازداشتگاه. اونجا امیررضا بهم گفتش که تو همیشه هر کی میاد کمکت کنه بهش چک میزنی. آقا شایان اون لحظه که اینو به من گفت، من سمت چپ صورتم جوری سوخت، فقط چک رو ندیدم کی زد یا صداشو نشنیدم. سمت چپ صورتم که بعدنم فکر میکنم میبینم دقیقا منم اون حالتی که کامران جلوم ایستاده بود، منم سمت چپ کامران زده بودم. سمت چپ صورتم جوری سوختم من اونجا، یعنی
مطمئنم اون چکی که خوردم از بنی بشر نبوده. جوری صورتم سوخت، یعنی تعجب میکنم چرا استخونای صورتم خورد نشد. سرم هم تکون نخورد اصلا، هیچی، فقط صورتم سوخت، انگار یکی زد منو، بعدم زد تو صورتم. کلی در مورد حق و ناس با هم صحبت کرد. بعد از اینکه صورتم سوخت، قیافه امیررضا خیلی ترسناک شد. بهم گفتش که نسکافت رو بخور. من نسکافت یخ کرد. من یه نسکافه هم کنارم گذاشته بودم، برداشتم نسکافه رو، دیدم هنوز داغه. من یکم پیش تا الان که دارم صحبت میکنم، خودتون حساب کنید اینا رو تون امیررضا داشت بهم میگفت تمام این وقایع شما بذار مثلا شاید 20 دقیقه شده تا الان، 15 دقیقه شده، نمیدونم. اون نسکافه کنارم بود، روی زمینم بود، روی شن و ماسه گذاشته بودمش. من نسکافه رو که برداشتم هنوز داغ بود. مثل اون حالت اولش که تو حالت جوش باشه نبود، ولی گرم بود، انگار مثلا 1-2 دقیقه است ریختش. دستامو دور لیوان نسکافه کردم گرم شن دستام، خیلی فشارم هم افتاده بود. نسکافه‌ای که خوردم هم هیچ وقت فراموش نمی‌کنم آخه طعمشو. اونم طعم خیلی عجیبی داشت. برگشت گفت میدونی قضیه شما از کجا شروع شد؟ میدونی اولین کل تاریخ کجا شروع شد؟ گفتم کجا؟ گفت اولین کل خدا رو شما انداخت. گفت میدونی سر چی؟ گفتم سر چی؟ گفت سر موجودی که 24 ساعت جلوش در حال سجده بود. خدا ببین چقدر شما رو دوست داره، از زمین بالا و پایین، از همه به خاطر شما گذشت. همه بهش گفتن که این اونی نیست که تو میخوای، اما این گفت نه، این همونی که من میخوام. من اهل قرآن نبودم آقا شایان، جست و گریخته چیزایی شنیده بودم دوران کودکیم، اما چیزایی که بهم میگفت آقا شایان، من رون کاغذ ساندویچم که نوشته بودم میرفتم بعدم میخوندم، میدیدم دقیقاً آیات قرآن گفته بعضی جاها بهم. مثلا که زمین و آسمان رو برای شما آفریدم و شما رو برای خودم، یا مثلا میونه حرفاش این که شما رو نیافریدم به جز برای عبادت کردن، یا مثلا جاهایی که میگفت مثلا نترس من باهاتم. خیلی جمله هاشو چون واو به واو سعی کردم به محض نشستن تو اتوبوس، به محض اینکه دلم یه مقدار آروم شد با خدا صحبت کردم، واو به واو اینا رو نوشتم، چون با خودم گفتم اینو من خیلی با هم صحبت کردیم، حافظه خیلی خوبی هم ندارم، اینا رو بنویسم که من فراموششون نکنم. در صورتی که به یقین بهتون میگم اگر نمی نوشتم هم واو به واوش محال بود از ذهنم بره. من مادرم خیلی خیلی مذهبی بود، بعد ایشون سالی شده بود به خاطر من شاید 3 بار رفته بود کربلا، خیلی حاجتاشو از کربلا میخواست و میگرفت حاجتاشو. حالا بازم یه دوستی هم تو کامنتاتون من خوندم نوشته بود که نگید یا امام حسین، بگین خدا. اونجایی که بهتون میگم امیررضا در مورد خدا تو قسمت قبل گفتم، در مورد خدا که داشت صحبت میکرد ببین حالت چشاش عوض میشد. در مورد امام حسین اون قسمت که من داشت تعریف میکرد که مادرش میرفته کربلا به خاطر این که حاجت اینو بگیره که اینو از امام حسین بخواد که امام حسین از خدا بخواد، اونجا هم حالت چشاش این همون حالتی میشد که در مورد خدا داشت صحبت میکرد. نعوذ بالله، منظورم این نیست. من میگم اون موقع آدمی نبودم خیلی اعتقاد داشته باشم، ولی وقتایی که عاشورا تاسوعا بود مخصوصا به احترام امام حسین، محال بود از من خطایی سر بزنه، محال بود. یعنی
حتما میشستم یه گوشه، با هیچ کسی هم کاری نداشتم، هیچ خطایی هم نمیکردم. حتی گاهن شده بود جایی شوری میگفتن، نوحه‌ای میخوندن، شاید یکی دو بار اشکم از چشام ریخته شده بود اون موقع. بعد احترامی هم که تو خونمون برای امام حسین بود از بچگی، اون احترام شدیدی که من مادرم قائل بود برای امام حسین، باعث میشد یه احترام خیلی خاصی هم من ناخودآگاه هم، یعنی از بچگی اونجوری بزرگ شده بودم، با اینکه آدم خوبی نبودم ولی اونجوری بزرگ شده بودم که امام حسین شوخی نداره، با امام حسین حتما باید با احترام باشی. بهم گفت شاهین، من اونقدر آدم بدی بودم، من مادرم پا میشد میرفت کربلا، میشست ضریح امام حسین، شبانه روز گریه میکرد. این غذا نمیخورد این مدتی که اونجا بود، 3-4 روز، این جای دیگه نمیرفت، این بازاری نمیرفت، با کسی صحبت نمیکرد، فقط اشک میریخت، نماز میخوند، میگفت امام حسین، من بچه هم هر کدوم که به دنیا اومدن، من اون موقع نذری دادم برای شما، الان برای این بچه هم نذر دادم، اینو از خودت میخوام، اینو به من باید برش گردونی، تا برش نگردونی من میام کربلا. مادر منم پشت هم میرفت کربلا، میومد، منم میگفتم با خنده به مادرم، با شوخی میگفتم دختر این همه واسه چی میری کربلا؟ تازه اومدی، مثلا 3 ماه پیش اومدی، 6 ماه پیش اومدی از کربلا. گفت همینجوری من نظر دارم میرم میام، بهم چیز دیگه ای نمیگفت به جز اون خوابی که دیدم و خودم هم تو زندان بودم و بهش گفتم که گریه کرد. در مورد اون میگفت فکر میکنی امکان داره تو یه روز آدم بشی شاهین؟ من نگاه خنده‌داری بهش کردم، گفتم نمیدونم چی بگم. برگشت گفت فکر میکنی یه روز یه جایی باشی تپه‌ای و بالا بری، مثل خوابی که من میبینم؟ و گفتی میبینی؟ آره. گفتم آره. گفت بری بالا و ببینی اون طرفت کیه؟ گفتم چی بگم امیر رضا، حرفای عجیبی داری میزنی. بغضم ترکید، شروع کردم گریه کردن، سرمو گذاشتم رو شونه امیر رضا، گفتم امیر رضا من نمیخوام اینجوری باشم، من دوست ندارم اینجوری باشم، دست خودم نیست، من مریضم، من فلانم، من ناراحتی اعصاب دارم، نمیتونم خودم رو کنترل کنم، همیشه هر مشکلی برام پیش میاد، بعد از اینکه پیش میاد میشینم فکر میکنم بابا من چرا این کار کردم، منم دوست دارم آدما رو، منم نمیخوام اینجوری باشم، من پدرم بابا آدم با شخصیتیه، من مادرم اینجوریه، خواهر برادرم همه موفقن، همیشه اونا رو میزنن تو سر من، اونا خجالت میکشن جایی اسم منو ببرن، میگن میشناسنش اینو، من نمیخوام اینجوری باشم. امیررضا دیدم صحبت نمیکنه، سرمو که آوردم بالا دیدم اشکاشو داره پاک میکنه، با همون دستش که داره اشکاشو پاک میکنه، دستش خیس بود، اشکاشم اشکای دونه درشتی بود، شاید 3-4 قطره اشک ریخت، ولی احساس میکردم دستش خیسه، کامل خیسه. این دستشو کشید رو سر من تو دلم هم حتی ناراحت شدم، چرا اشکاشو پاک میکنه، رو سر من داره پاک میکنه اشکاشو، اما میگم چیزی نبود بهش بگم، جرأت نداشتم من با این حرف دیگه ای بزنم. به من برگشت گفت برمیگردی میری شهر خودتون؟ گفتم امیررضا من الان شرایطم اونجوری نیست، نمیتونم برگردم. گفت به حرف من گوش کن، برمیگردی میری شهر خودتون، میری تک به تک درا رو میزنی، دستاشون رو میبوسی، پاهاشون میافتی، شاهین هر جوری شده ازشون رضایت میگیری، تک به تک میری، تک به تک آدمایی که اذیت کردی رو پیدا میکنی. گفتم امیررضا من خیلی رو نمیشناسم،
خیلی اصلا بحثم شده، اتفاقی افتاده بهم، اصلا نمیدونم کیان. گفت میری پیدا میکنی، اونایی که پیدا نمیکنی و میری با یکی صحبت میکنی. گفتم با کی صحبت کنم؟ گفت خودت بعداً انشالله پیدا میکنی. گفت میری هر جوری که هست تموم میکنی شاید این قضایا رو. خدا رو چی دیدی؟ شاید اون چیزی که تو دلت رو یه روز بهش برسی، شاید خوابایی که میبینی و یه روز بهش برسی. باید آدم بشی، هر جوری هست باید آدم بشی. پا شد سر پا، یه دوری کنار آتیش زد. من دوباره یه سیگار روشن کردم، دوباره با همون حالت ترس و لرز. اینم بگم من توی تمام این قضیه تا حتی اون لحظه آخر من فقط فکرم این بود که تمام اینا شاید یه کابوسه، شاید یه رویاست، شاید نمیدونم. و همیشه هم فکر میکنم که اون 50,000 تومانی که بهم داد، اون 50,000 تومنه اگر دستم نبود آقا شایان، اگر طول نمیکشید اون 50 روزه اون 50,000 تومنه تموم بشه با اون شرایط خاص که خدمتتون عرض کردم، من شاید 99% همیشه فکر میکردم که اون لحظه شاید من تو رویا بودم. من حکمت اون 50,000 تومن رو بیشتر توی این قضیه میبینم. بگید اون ماجرای 50,000 تومان رو هم بگید، چون امکان داره خیلی نشنیده باشم. خب یه مقدار دوباره از این برام خیلی برام صحبت کرد. قبل از اینکه پاشه برای بار آخر دستمو گرفتیم، بار آقا شایان دست چپمو گرفت. این بار برعکس اون آرامشی که من داشتم، یه وحشت عجیبی وجودمو گرفت. ترس بسیار وحشتناکی وجودمو گرفت. من یه کمیش عرض کردم یه حالت حمله پانیک مانند داشتم، یه مشکلات خیلی بدی داشتم. اون دختره رو دیدم این اینجوری داشت غیبگویی میکرد برام، هوام تاریک بود، صحنه ترسناک، مشکلات ترسناک. ببین این وحشتی که این آخر من حس کردم در مقابل اون چیز، اون اصلا بچه بازی بود جلوی این وحشت. اون پنیک و اون همه مشکلات جلوی این وحشت که این دست منو گرفت، دست چپمو گرفت، بچه بازی بود. چنان ترسی وجودمو گرفت به لرز افتادم، چنان دردی رو تحمل کردم، روزشی پشت به بدنم داشت، کمرم، پشت قلبم نه. من به چند نفر گفتم، میگفتن شاید اون موقع تو استرس داشتی قلبت گرفته. نه، پشت قلبم نبود. من درد با جسمم فاصله داشت آقا شایان. درد توی جسمم نبود، پشتم بود، پشت کمرم بود، ولی توی بدنم نبود. انگار درد با من یه چیزی حدود 10 سانتی متر فاصله داشت. 10 سانتی متر مونده بود به جسم من برسه اون سوزش. یه درد بسیار عجیب، ناشناخته، بسیار وحشتناک بود. جمعاً 5 ثانیه طول نکشید. شاید 3 ثانیه طول کشید، شاید 2 ثانیه بوده. اونقدر بد بوده من فکر کنم 5 ثانیه خیلی بد بود. مخواست که پاشه، گفت کدومو بیشتر دوست داشتی شاهین؟ گفتم من چرا اینجوری شدم؟ زبونم هم گرفت، ترسیدم بیشتر. گفت کدومو بیشتر دوست داشتی؟ شونتو دوست داشتی یا دست چپتو؟ گفتم تو چی کار داری میکنی با من؟ من دستشو نگاه میکردم، چیزی تو دستشه، این چی کار داره میکنه؟ پا شد سر پا، گفت من از روی زمین پولی پیدا کردم، 100,000 تومان. یه عادتی دارم از روی زمین پولی پیدا کنم، هر جوری هست باید صاحبشو پیدا کنم. اگر پیدا نشد میدونم که این پول دیگه حلاله. یه پولی صدقه میدم و این پول رو حلالش میکنم. گفت من خیلی آدم مقیدیم شاهین، خیلی به حلال و حرام ارزش قائلم. این پولی که دارم بهت میدم حلاله، خیالت راحت باشه، به من اعتماد کن. نصفشو باید بدم به تو، این اخلاق منه، این عادت منه. بعد خیلی هم اینجوری پول پیدا میکنم و خندیدم حتی.
من گفتم نه، من اصلا احتیاجی به پول ندارم. چشمم به دریا بود، اون قسمتی که دختره وایساده بود، چون ایشون سر پا شد منم سر پا بودم. پشت ایشون که به دریا بود، دریا رو نگاه میکردم، میترسیدم که هر آن امکان دارم دختره رو دوباره ببینم. گفتم نه من پول نمیخوام، پول دارم. گفت میدونم داری، اینو باید بگیری. خیلی اصرار کرد، منم خیلی گفتم نه. پولو به زور گذاشت تو جیبم. اینم بگم خدمتتون، یه زور عجیبی هم داشتین آقا شایان. یعنی مثلا این پولو که میخواست دستشو بکنه تو جیب من خودم آدمیم یه مقدار به نسبت دور اطرافم زورم زیاده. من دو دستی دست اینو نمیتونستم نگه دارم. یعنی دست این که داشت میومد بره تو جیب من، انگار شما فرض کن لودر داشت میومد بره تو جیب من چجور میتونستم جلونو بگم با دستام؟ خیلی زور عجیبی هم داشته، خیلی زورش زیاد بود. این پولو گذاشت توی جیبم و من گفتم به شرط این پولو قبول میکنم که برگشتم شهرمون، این پولو من باید حتما بهت برگردونم. گفتش که گفتم شماره تو باید بهم بدی، شماره همراه تو. بعد تو ذهنم یه سوالی هم داشتم، گفتم همون حرف این که این شاید مأموری باشه، شاید چیزی باشه. اونقدر اون لحظه ترسیده بودم، این چیزایی هم که داشتم میدیدم و توی ذهن خودم میگفتم شاید توهمه، شاید فلانه، بذار اینم امتحان کنم خیالم راحت بشه، بذار اینم. به این گفتم میشه بگردمت با خنده؟ نگاه کرد به من با خنده، گفت بگرد، هر جور راحتی بگرد. دستاشو آورد اینجوری بالا و من از بالا تا پایین اینو گشتم. یعنی از زیر بغلاشو تا پایین کلا گشتم، جلو و عقب. آقا شایان، توی جیب این آدم یه دستمال کاغذی هم نبود. خالی خالی. لباساش تازه ببخشید. لباسا تازه. توی جیبا کلا خالی. نه کرد، گفت آقا شاهین دیگه حرف ما رو هم قبول نداری دیگه. با خنده سرشم اینجوری تکون داد و گفتم نه امیررضا جان، این چه حرفیه بابا، شوخی کردم. گفت داداش من تا حالا گوشی نداشتم، موبایل نمیدونم چجوری استفاده میکنن از این. چجوری استفاده میکنین شما از موبایل؟ منم اونجا چون فراری بودم دیگه موبایل گفتم منم مثل تو هم، منم موبایل ندارم که. گفت بابا خیلی سخته این موبایل شما. برگشت رفت وایساد کنار ساحل. گفت من دیگه باید برم، میبینمت. گفتم نه کجا داری میری؟ گفت آره که اینجام. رفت وایساد کنار ساحل. من اومدم کنار آتیش، سردم شد چون عرقم کرده بودم، میلرزیدم هم از ترسم. اومدم کنار آتیش نشستم. اون چوبی که یکم بهش میخواستم با اون آقای امیررضا رو بزنم، اون چوبو برداشتم انداختمش تو آتیش. جمعاً 4-5 ثانیه بیشتر طول نکشید. بعد از 4-5 ثانیه که سرم آوردم بالا، دیدم هیچ کس نیست. چپ و راستم رو نگاه کردم. برگشتم سرم رو برگردوندم همون جایی که آقا شایان وایساده بود، آقای امیررضا وایساده بود. ببخشید. آب رو نگاه کردم. برگشتم پشتم رو نگاه کردم. 10 ثانیه گیج 7-8 بار چپ و راستم رو نگاه کردم. پا شدم سر پا. زانوام به شدت داشت میلرزید. دوباره قشنگ یادمه نمیتونستم پای راستم رو برای قدم اول ببرم جلو، اونجوری میلرزیدم پام. یه جونی به خودم دادم که اینا رفتن، خلاص شدی، تا فقط بدو. ساکم و هر چی که اونجا رو زمین بود و ول کردم و بدو رفتم سمت کوچه. کل اون 2 کیلومتر و 2 کیلومتر و نیم و کلن دویدم. نفسم کلن قطع میشد ولی فقط میدویدم، پشتم هم نگاه نمیکردم. میترسیدم نگاه کنم ببینم دارن دنبالم میدونن، همون دختره یا امیررضا. با اینکه از امیررضا چیز بدی ندیدم جز آرامش و اون لحظه آخر که حالا ترسیدم
چیز بدی ندیدم، ولی خیلی عجیب بود برام، خیلی غیر قابل باور بود برام. فقط دویدم، رسیدم سر کوچه و پیچیدم سمت خیابون و یکی که دستش آب معدنی بود درون سبز شد، از اونور می اومد، آب معدنیشو گرفتم. ببین من بعدن که میشینم فکر میکنم اونجا واقعا با آب احتیاج داشتم. من اونجا اون آبو که از اون آقا گرفتم، من رسیدم پیششون گفتم من نفسم بالا نمیاد، میشه این آبو بدی به من؟ اونم 2 دستی آبو داد بهم، یه لبخندی هم زد. حتی آب ازش گرفتم وا کردم، آبو که خوردم خیلی آروم شدم. اون نفس زدنم، اون دردم، اون حمله پانیک مانندم، همه اینا خیلی بهتر شد. اونجا نزدیک 1-2 ساعت یه دوری زدم، یه اتوبوسی کنارم وایساد و سوار اتوبوس شدم و اومدم سمت تهران. چند روز تو تهران بودم، اومدم وسط را چند روز تو تبریز بودم، چند روز یه شهری به نام ایلیخچی هست اونجا بودم، بعد اومدم ارومیه. داشتم برنامه میریختم که چیکار کنم. توی این مدت اون 50,000 تومان تموم نمیشد. این هم یکی از اون قسمت هاست که خیلی باورشون یعنی نمیشه. چند روز گشتین خوردین نزدیک اتفاقات، 20 روز. ولی اون 50,000 تومان تمام نمیشد. اون 50,000 تومان من سوار اتوبوس شدم، قشنگ یادمه 12,000 تومان اشتباه نکنم اولین بار به اتوبوس پول دادم. اتوبوس یه جایی نگه داشت، تو مسیر پیاده شدم، یه نوشابه گرفتم، 4-5 نخ سیگار گرفتم، دوباره 10,000 تومنم اونجا خرج کردم. 10 سال 11 سال پیش، سال دیگه حساب کنید دیگه، 93 94 میشه. 93 یا 94 این دورت. بعد من پولم باید میمون 30,000 تومان. من رسیدم که تهران، دستم انداختم جیبم ببینم چقدر پولم مونده، چون خیلی هم گشنه بودم. چند روزی بود من هیچی نخورده بودم دیگه. گفتم یه فلافل اونجا بگیرم بخورم. پولو در آوردم، احساس کردم پول یکم زیاده، شمردم دیدم پول 45,000 تومان. یعنی تمام اینه که من خرج کردم 5,000 تومان بود مثلا. رفتم اونجا یه فلافل خوردم آقا شایان عزیز، دوباره اشتباه نکنم 15-16,000 تومان دادم. یه نوشابه هم گرفتم، دوباره چند نخ سیگار گرفتم اونجا. اومدم یه مسیری رو پیاده اومدم، یه مسیری رو تو تهران سوار اتوبوس شدم، بعد اومدم سوار مترو شدم، بلیت مترو گرفتم، نمیدونم خیلی چیزا. اومدم بیرون نزدیک میدون راه آهن رسیدم تو تهران، پولو در آوردم، پول دیدم 45,000 تومانه. خیلی عجیب شد قضیه برام. گفتم ببین من چقدر حالم خرابه، من اونجا اون همه چیز دیدم، اینجا این پول مگه میشه اینجوری باشه؟ خیلی چشم گذاشتم رو پول، عمدن رفتم پولو خرجش کنم. رفتم دوباره یه جایی یه ساندویچ کالباس گرفتم آقا شایان، ساندویچ کالباس رو خوردم، پولو در آوردم دادم به متصدی، پولو دستم شمردم دیدم پول 30,000 تومانه، 32-33,000 تومانه. تو دستم نگه داشتم، چند دور زدم، چند بار شمردم، بازم پولم 32-33,000 تومان بود. شب که رسیدم جایی پولو در آوردم شمردم، دوباره 45 تومن بود. پول میشد 40 تومن، 50 تومن، 45 تومن. به خدایی که بالا سرمه، به روح پدرم دارم قسم میخورم، این پول تموم نشد تا من رسیدم ارومیه. دیگه فقط برای خورد و خوراکم برداشتم، پول سیگار برداشتم، 2 نخ 2 نخ، یه نخ و پول اتوبوس میدادم. آقا شایان رسیدم شهر خودمون ترمینال، دستم انداختم تو جیبم، خیلی شوکه که بابا این پول تمام نمیشه، چیه قضیهش؟ دستم انداختم هیچی ندارم تو جیبم، هیچ پولی نبود. در صورتی که من فقط هزینه اتوبوس به ارومیه هم از اون شهر شاید مثلا 30,000 تومان بود. چقدر من غذا گرفتم، چند روز من این ور اون ور بودم، چقدر
اون موقع کارت تلفن میگرفتم من فقط، که زنگ میزدم این ور اون ور، صدای مادرم رو میشنیدم و اون که الو میگفت من قطع میکردم. فقط این بود قضیه، چون صداشو میشنم خیلی آروم میشدم. سرتون رو خیلی درد نیارم، اما اصل مطلب که کی بود اون قضیه؟ اون آقا اینم توی ویدیوی قبلی اینم گفته بودید که امیررضا یه جایی به من گفتش که من اون هتل رو میبینی، من تو اون هتل کار میکنم. بله بله بله، اینجا حالا خوب شد فراموش آره نکردم. فراموش کردیم. خب با علم به این قضیه که امیررضا گفته بود من اون هتلیو که میبینی من اونجا کار میکنم، از اینجا به بعدش ادامه بدید که چی شد، دنبالش رفتید یا؟ امیررضا به من قول داده بود که من میبینمش. من بهش گفتم امیررضا من چجور میتونم ببینم، چون شماره موبایلی هم که ازت ندارم، من باید ببینم تو رو دوباره. بهم گفتش که ببین من بهت قول میدم منو میبینی. گفتم خب شماره تو ندارم، داری بچه میپیچونی، من برم شهر خودمون، تو اینجا شمالی، من میخوام برم ارومیه، ما اینجا 1500 600 کیلومتر با هم فاصله داریم، من چجور میخوام بیام تو رو پیدا کنم؟ گفت ببین اون ساختمون میبینی هتله، بالش هم تابلو هم داشت هتل. در رسیده به ما هم یه مجتمع نگین بود، چون بعدا هم رفتم اونجا، همه اینا رو دقیق یادمه. مجتمع مسکونی نگین، شهرک نگین. بعد گفت من اون هتلم. بعد برگشتم عقبم رو نگاه کردم، اون نگین رو دیدم اون دور تابلوشو. بعد برگشتم این ور رو نگاه کردم، یعنی علامت گذاشتم تو ذهنم که این هتل کجاست دقیقاً. تابلوی هتل هم دیدم. گفتم اونجا کار میکنی؟ گفت آره من اونجا میشم، بیای شاید منو ببینی اونجا. گفتم خیلی خوب. من اومدم اینجا ارومیه و خیلی سرم شلوغ بود، این قضایا رو میخواستم حل کنم، حق الناس رو ادا کنم. نزدیک 2-3 سال طول کشید، نتونستم برگردم. شرایطم هم اصلا مساعد نبود، چون هر رقمی هم که دستم میومد وام میگرفتم، هر کار میکردم فقط سعی میکردم یه جوری از دل مردم در بیارم، حق الناس رو ادا کنم. اما تو ذهنم بود که حتما من باید برم اونجا و اینو ببینمش اونجا. نزدیک 5 سال گذشت، من شرایطم که مقدار بهتر شد، برگشتم دوباره شهر رویان. رفتم اونجا کنار ساحل، عصر رسیده بودم اونجا کنار ساحل موندم شب و کلن، به امید این که دوباره ببینمش. خبری نشد و فردا صبحش رفتم هتل. رفتم اونجا هتل و هر چقدر که من گفتم اینو منو پیچوندنم که آقا همچین آدمی ما اینجا نداریم و اصلا نبوده تا حالا. اون کارمندای قدیمشون که از 10 سال پیش 15 سال پیش اونجا کار میکردن، اونا رو پیدا کردیم، با اونا صحبت کردم. اونا همشون بالاتفاق گفتن تمام کسایی که اومدن اینجا حداقل بودن یه 2-3 سال اینجا کار کردن، نبوده که کسی بیاد مثلا 10 روز بمونه بره، اونجوری نداشتیم. همچین مشخصاتی هم که شما میگی ما نداشتیم، همچین آدمی با همچین قدی با همچین هیکلی اینجوری نداشتیم. ما که اونجا خیلی صحبت میکردیم، مدیر هتل ما رو تو دوربین میبینه و قضیه چیه تماس میگیره با پایین، میگن که همچین قضیه‌ای بوده، منو صدا میکنه بالا، من میرم دفتر ایشون. دیگه من خیلی اصرار میکنم، شروع میکنه تمام پرونده ها رو تو کامپیوتر در میاره، تمام پرسنلی که اونجا کار کردن و به همراه عکساشون آقایون رو به من نشون داد تک به تک. من برای 6 سال قبل و تمام اون پرسنل رو دونه بدونه پرونده هاشون عکساشون رو دیدیم، همچین شخصی اونجا نبود. من تو رویان 1-2 روز دیگه موندم، رفتم سمت نوشهر، اون دور اطراف چند تا هتل دیگه هم رفتم، حتی گفتم شاید جای دیگه بوده به من اینو نشون داده، در صورتی که میدونم امیررضا آدمی نبود که دروغ بگه. خب من خیلی ناراحت بودم از اینکه به هر حال به من قول داده بود که حتما منو میبینی. البته در مورد هتل بهم گفته بود شاید منو ببینی تو هتل، شاید گفته بود، اما اینکه حالا هتل نشد جای دیگه حتما منو میبینی، من خیلی رو حرفش حساب کرده بودم. بعد آدمی هم نبود که، شاید حالا بگم موجودی نبود که دروغ صحبت کنه، کاملا مشخص بود.
من از رویان 2-3 روزی که اونجا بودم رویان برگشتم اومدم شهر خودمون دوباره. شب که خواب دیدم دوباره تو همون تپه‌ام آقا شایان. اون تپه رو دارم میدوام بالا، منتها این بار دیگه تیغی تو دست من نرفت، تو پای من نرفت. اون موقع دیگه نمازام هم داشتم میخوندم، سعی کرده بودم اکثر حق الناسام هم داده بودم، تمام چیزایی که میدونستم رد مظالم میکردم و یه مقدار بهتر شده بود شرایطم. من اون تپه رو رسیدم بالا، رسیدم به این آقا خیلی با شور و اشتیاق که انگار رسیدم الان میبینمت مثلا کی هستی. دستم انداختم پشت شونه سمت راست ایشون، فشار آوردم سمت خودم که ایشون بچرخن. من دستم که خورد به شونه ایشون دقیقا همون حس آرامشی که میگفتم تو شهر رویان کنار ساحل امیررضا دستشو میذاشت رو شونم حس میکردم، همون حس رو توی عالم خواب دوباره به هم دست داد. ایشون که برگشت دیدم امیررضاست. سمت من برگشت، من توی خواب پاهم سست شد، نشستم رو زانوام رو زمین، این پارچه لباسش رو گرفتم کلی اشک ریختم اونجا تو خواب که کاش هیچ وقت بیدار نمی شدم از اون خواب. دستشو گذاشت رو شونم، بلندم کرد، گفت دیدی بهت گفتم منو میبینی، بالاخره دوباره همدیگر رو میبینیم. گفتم امیررضا تو رو خدا، تو رو هر کسی که میپرستی، تو کی هستی؟ من چرا ندیدمت؟ چرا اینجا دارم میبینمت؟ پس این همه مدت من میومدم بالا صدات میکردم، من تیغ میرفت تو دست و پام، انقدر چرا بر نمیگشتی؟ چرا اینقدر نامرد بودی بر نمیگشتی؟ من همه جام زخم زیلی میشد همیشه. گفتش که اون زخم و زیلای خودت بود، من چیکار کنم؟ من نمیتونستم برگردم. من گفت من از تو بیشتر میخواستم برگردم، منم نمیتونستم برگردم، دست خودم نبود. خواستم بگم امیررضا کجا پیدات کنم؟ ببین دقیق میدونستم تو خوابم ها، دقیقا، یعنی اون تپه رو همیشه من قبلا که میرفتم همیشه برام عالم خواب نبود، انگار چون بارها دیده بودید اون صحنه رو. بارها دیده بودم، اما این بار نه. این بار دقیقا میدونستم تو خوابم، اما دقیقا هم میدونستم یه خواب واقعی فرق داشت با خوابای دیگه، چون لمس کردنم اون حس آرامش رو دوباره تو خواب حس میکردم، اون فضای سنگین رو قشنگ حس میکردم. برگشت سمتم، بغلم کرد، من خیلی داشتم گریه میکردم. از خواب بیدار شدم و دیدم همه جای صورتم، به پهنای صورتم کلا اشکم. من این خوابم رو به عنوان سخن پایانیم، عرض آخرم، چند بار گم رفتم شهر خودمون، جاهای دیگه، با کسایی که سررشته داشتن اینو در میون گذاشتم تو این چند سال. با خیلی صحبت کردم که ایشون کی میتونسته باشه. شاید حالا من 100% که من اون لیاقت رو ندارم که یعنی مثلا بخواد شخص خاص مثلا امام زمان باشه یا مثلا 100% اونا نبودن، مطمئنم، چون امام زمان رو با آدمی مثل من چه کار. ولی هر کی خب یه نظری داشته، هر کی یه حرفی داشته. حتی یکی بهم گفته عزرائیل بوده تو اونجا داشتی جونتو میگرفت، یکی گفته شاید امام زمان بوده، یکی گفته از اصحاب امام زمان بوده. هر کی که بود به نظر من جزو این عالم نبود. ببخشید سرتون رو درد آوردم. من سری قبل اینا رو میخواستم توضیح بدم، منتها همیشه با واکنش بد مواجه شدم. همیشه شاید از 100 نفر 99 نفر 95 نفر با هم اونجوری که باید برخورد نکردم. منم خب سعی کردم همیشه اینو تو دلم نگه دارم. اما خب البته جایی که شما هستین
عزیزان هستن، اکثرا شاید تجربه گرن، بالاخره از لحاظ معنویات خیلی بالاترن. من خودم بازخوردار رو که توی کامنت ها دیدم خیلی خوشحال شدم، خیلی انرژی گرفتم. تنها خواهشی که میتونم ازتون بکنم، این جهانی که ما توش هستیم به اندازه یه چشم به هم زدنیه، مثل همین گیم بازی کردن بچه هاست. اون جسمی که بیرون روحمونه، اون جسمی که توی مانیتوره همون جسممونه. اصل مطلب اون روحمونه. اینجا هر عذابی که داری میبینی، هر مشکلی که داری، همون جسمته، همون کاراکتر بازی توی مانیتور، هیچ اهمیتی نداره، هیچ مشکلی نیست. به نظرم اینجا عدل خداوند کاملا برقراره، حتی جایی که داریم عذاب میکشیم. اینم فهمیدم تو این سن تا به الان، خدا هر کیو که دوست داره اون شخص خیلی هم مشکل داره. نمیدونم از ناسپاسی ما آدم هاست که شاید تا مشکلی برامون پیش نیاد یادمون میره سریعا خدا رو فراموش میکنیم، یا شاید نوع آزمایش الهیه. اما هر چی که هست، من به عینه دیدم، به عینه شنیدم که هر کسی که مشکل داره 100% خدا خیلی دوستش داره. اگر توی زندگیتون مشکل ندارید، اگر راحتید، اگر خیلی همه چی بر وفق مراده یه جای کار داره میرنگه، خیلی حواستون به خودتون باشه. دقیقاً. برای سخن پایانی طبق صحبتایی که شما فرمودین، یه شعری هستش، نمیدونم شاعر کیه، ولی میگه هر که در این بزم مقرب تر است، جام ولا بیشترش میدهند. و دقیقاً این عینیت صحبت‌های شماست. همیشه برای من جای سوال بودین شعر یعنی چی؟ چرا باید این اتفاق بیفته؟ چرا خدا باید این اتفاقات رو برای آدمایی رقم بزنه که بیشتر بهش ایمان دارن؟ و هر کی دورتره، معمولا اینجوری دیگه، هر کی دورتره زندگی راحت تری داره. حالا نمیگم لازم مالی، کلن دارم میگم. و شما دیگه مخلص کلام رو گفتید دیگه. امیدوارم مفید واقع بشه. عنوان کلام آخرم این برادر کوچیکتون، هر کاری هم میکنید حتما نماز رو فراموش نکنید. اگر خدا رو میخواید، اگر واقعا میخواید اونور توی زندگی ابدی که توی تک به تک ما نهادینه شده، هممون باور داریم چون از اون دنیا اومدیم به این دنیا، فقط کافیه فکر کنیم، تحقیق کنیم در موردش. اگر خدا رو میخواید، اگر موفقیت رو میخواید، نماز و شب رو خواهش میکنم، عاجزانه خواهش میکنم فراموش نکنید. به امید حق خیلی پیروز ممنون. و سلامت میتونید. متشکرم. تا انتشار یک ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.